یعنی و این اشکال کوچیکی نیست. ببینین کابینه به این صورت، رئیس جمهور یا مجلس، بعد قانون و دیگر تشکیلاتی که توی حکومت ایران هستن، اینها چی نیستن؟ یعنی تایید شده نیستن، یعنی بر اساس احکام اسلامی نیستن. تو احکام اسلامی احکام حکومتداری به دست ما نرسیده. ببینید در جفر و جامعه تمام احکام هست، حتی حکم عرش خدش. یعنی چی؟ یعنی یه خراشی که روی پوست دست میفته در علوم اهل بیت علیهم السلام هست، ولی اینجا ما احکام رو نداریم. یک حاکم، یک روحانی که میخواد حکومت رو اداره بکنه، با کدوم حکم اسلامی میخواد اداره کنه؟ امام علیه السلام، امام معصوم علیه السلام عالم به مصالح تمام افراد هست. حجت بر ما سوی الله المتعال، معصوم و منصوص من جانب الله تعالی است. بعد به کل خلقت اشراف داره. خب تصمیمش تصمیم خداوند متعاله، نماینده تام الاختیار خداوند متعال در روی کره زمینه. هر تصمیمی بگیره، اگر این تصمیم کشتن تمام مردم روی کره زمین باشه، هیچ کس نمیتونه بگه که اشتباه کرد. امام مجتبی علیه السلام با معاویه لعنت الله علیه صلح کرد، هیچ کس نمیتونه اعتراض کنه. میتونیم بپرسیم آقا دلیل چی بوده، ولی معترض نمیتونیم بشیم، نمیتونیم بگیم اشتباه کرد، نعوذ بالله المتعال. خب ولی این شخصی که غیر معصوم حاکم میشه، خب این کم ایرادی نیست، یعنی نمیتونه مطابق با علوم اهل بیت علیهم السلام اداره کنه. چرا؟ چون اون علم رو نداره. امام علیه السلام عالم به ما یا به ما کان به ما یکون به ما هو کانه هست. یعنی چی؟ یعنی آنچه که گذشت، آنچه که در حال هست و آنچه که در آینده میاد. به زبان تمام موجودات میتونه صحبت کنه، با تمام حیوانات میتونه به زبانشون صحبت کنه. اینو که منکر نیستین، هستین؟ خب این صاحب این علمه. خب این شخص حاکم بشه چقدر فرق میکنه با یک شخصی که سر تا هر لحظه امکان گناه داره، معصوم نیست، نفس اماره داره، در عین حال که حکومتی نداره، با هزار تا چالش مواجه، هر لحظه ممکنه یک خطایی بکنه، خب ممکنه گناهی بکنه، ممکنه تعدی بکنه. ولی شما میتونی امام علیه السلام رو بگی که یک مورچه رو ظلم کرد، حتی داره راه میره، حتی فرض کن در شب تاریک، میتونی بگی که یک مورچه رو لگد کرده، نعوذ بالله المتعال؟ نه، یعنی یک مورچه رو ظلم نمیکنه. خب شما چطور میگی که یک غیر معصوم حاکم بشه ظلم نمیکنه، به فامیل خودش ریاست نمیده، رشوه نمیگیره؟ چطور میتونی تضمین کنی؟ همیشه که باش نیستی، هستی؟ جناب همیشه که باش نیستی. خواهش بله می‌کنم الان باشه، چشم. ممنونم. بعد من هنوز تموم نشد وقت من 7 شروع کردم، هنوز 12 نشده، ببخشید. ببین شما بله بفرمایید، من تایمو دارم. هنوز تموم نشد وقت من، عذرخواهی میکنم. ببینین در وقتی که یک نفر حکومت تشکیل بده، خب ضرر حکومت اسلامی برای شیعیان خیلی زیاده. چرا؟ نمونهش زیدی که قیام کرد یک فرقه زیدیه به وجود آمد، نیامد؟ خب یک فرقه به وجود آمد، بعد حکومت روی شیعیان حساس شد. ببینین الان یک فرقه یک حرکتی بکنه، خب حکومت روی اون فرقه و طرفداران اون فرقه، یک نفر اگه از اون فرقه بیاد یک حرکتی انجام بده، حکومت روی طرفداران همه طرفداران اون فرقه حساس میشه دیگه، نمیشه؟ خب وقتی که زید یک حرکتی انجام داد، خب چقدر سختگیری ها بر شیعیان زیادتر شده. من تموم میکنم چون 12 دقیقه شد، ببخشید. ممنون، متشکرم. جناب آقای دکتر دکارت بفرمایید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. خب ایشون فرمودن که مشروعیت انقلاب اسلامی دلیل بردن و خب بحث هم عقلیه نه نقلی و وحی. میگن با چه قانونی میخواد اجرا بشه؟ با قانون وحی، با قانون بازمانده از ائمه اطهار. پس این پاسخ داره. ایشون میگن جفر جامعه که به ما نرسیده و ما قوانین حکومتداری رو نمیدونیم. خب به ما نرسیده، لابد صلاح نبوده.
چرا قوانین حکومتداری رو نمیدونیم؟ مگه قرآن در دست ما نیست؟ مگه علم نبوت در دست ما نیست تا اون اندازه‌ای که در احادیث و مأثورات و قرآن کریم و عقل و نقل و وحی به ما رسیده؟ خب حکومتداری در هم لا تکلف الله نفسا الا وسعها. شما چی دارین میگید؟ یا معصوم یا دیگر هیچ. خب نظر شما ما رو به اینجا میرسونه که یک کسی مثل صدام حسین بیاد بشه رئیس جمهور، یک کسی مثل هیتلر بشه، وقتی که ولی فقیه نباشه، وقتی حکومت اسلامی نباشه یه رضاخان میاد چادر رو از سر ناموس شما میکنه، یکی مثل داعش میاد بالا سر ناموس شما و من و شما به جای اینکه امنیت اسلامی رو تلقی داشته باشیم کم کم امنیت ناموسیمون هم از دست میره. نکته دوم تلقی که از حرف شما میشه کرد این هست که اون کسانی که میشن حاکم به جای ولی فقیه یا به جای یک عالم اسلامی، اونها قطعا مسلمان نیستن و نابود میکنن اسلام رو. شما نظرت به نابود شدن اسلام منجر میشه. اینو دقت داشته باشید. بعد فرمودید قانون اساسی ایران از فرانسه کپی شده. نه خیر عزیزم، اینطور نیست. من خودم حقوقدان هستم، چنین نیستش عزیزم. قانون مشروطه، قانون اساسی که در زمان شاه بود، اون از روی فرانسه کپی شده بود، ولی قانون مدنی با وجود اینکه بعد از مشروطیت در ایران احداث شد و توسط 6-7 نفر از علما تدوین شد، کاملا مبانیش فقهی بود با وجود اینکه زمان شاه. اینطور نیست عزیزه دلم. کجا ولایت فقیه تو قانون فرانسه است؟ اینا رو نگید آقا، به ما میخندن. بعدش فرمودید که در جفر همه احکام هست. ببینید به شما که نرسیده، شما از کجا میدونی همه احکام هست؟ لابد میخوای بگی در چیز رسیده به ما، در حدیث رسیده، ولی بحث ما عقلیه نه حدیثی. اون حدیثی بماند برای یه وقت دیگر. پس این حرفتون هم رده. بعد گفتید حاکم در حکومت اسلامی با کدام حکم اسلامی میخواد ما رو اداره کنه؟ تمام احکامی که در زمان رسول الله و امیرالمؤمنین و امام حسن علیه السلام و در کلیه احادیث و روایاتی که از ائمه اطهار و تفاسیر اونها در معصورات و منجرات و استدراکات که از قرآن کریم و تفاسیری که از اونجا به نظر میرسه میتونن مبانی فقه اسلامی باشن. شما دقت داشته باشید انقدر آثار هست که جواهر و کلام یکیشه عزیز دلم. اینجوری نگید که هیچ جور نمیشه حکومت کرد. این همه احکامه. پس خدا بی خودی اینها رو گفته. در زمان غیبت باید گذاشت لای جرز قرآن رو. اینا رو نگید عزیزم. شما با نظر خودت داری اسلام رو تعطیل میکنی. اسلامی که شما میخوای اسلامی است که بره کنار، هیچ کاره باشه و خودشو بسپره به دست داعش. شما اون اسلام رو میخوای. خب معلومه بهتر از داعش وجود داره. بابا علی هم فرمود، علی علیه السلام، ولا جرمن من امیر بر او فاجرا. خب شما برش رو قبول کن. چرا اصلا بی تفاوت میشی؟ برش یک حاکم اسلامی است. در آیه نفر هم شما دارید حاکم اسلامی رو، یه فقیه اسلامی رو داره تایید میکنه. قربون شما برم. بعد میگید امام پیغمبر اینها به زبان حیوانات فلان میشد. این حرفا نزنید. حالا اگرم میشد اینجا بحث عقلی است. ما اینا رو نگیم، به ما جوانها میخندن. اینا اثبات کردن میخواد و الان هم کی میتونه اینا رو ثابت کنه؟ ما الان داریم بحث عقلی میکنیم. بعدش گفته این شخص حاکم چقدر فرق میکنه که هر لحظه ممکنه خطا بکنه. بله ما هر لحظه ممکنه خطا کنیم، اما جامع الشرایط فی حوادث الواقع فرجو الی روات حدیثنا مطیعا لامر مولاه مخالفا لهوای نفسه. اینها ببینید آثار یک فقیه عالم جامع الشرایط رو داره به شما میده. شما باید ازش اطاعت کنید، بهترین و خیرالموجودین رو انتخاب کنید، پیدا بکنید و ازش اطاعت بکنید. بهتر از این است که داعش بیاد بالا سر شما از او اطاعت کنید. داعش میگه زن تو بده، باید اطاعت کنی. جناب زورو نمیتونی اطاعت نکنی. شما داعش رو داری توصیه تلقی میکنی با این رفتاره و این نظره. خب بعدش میگید چطور میگه تضمین میکنه که غیر معصوم ظلم نمیکنه؟ تضمینی نداره عزیزم. اما اگه فقیه جامع الشرایط و عالم باشه، اگر هم ظلم بکنه بر اساس عمد نمیکنه، بلکه ممکنه خطای غیر عمدی باشه و مثل رضاخان نیست که عمدن چادر رو از سر ناموس شما بکنه. مثل رضاخان نیست.
مثل صدام حسین نیستش که قتل عام کنه کردها رو. نکته آخر حکومتی که تشکیل میده به ضرر مردمه. نه عزیزم، من زید و چیز که نه عزیزم، زید مال زمان خودش بود، الان دیگه اسلام اثناعشری تثبیت شده، کسی که حکومت تشکیل میده دیگه فرقه درست نمیشه. اینم پاسخ این موضوع. و گفتید که حکومت رو هم حساس میشه. پاسخ تماشاتون دادم، حرفی دیگه نیست. متشکرم. خیلی ممنون. جناب آقای زورو شما صحبت بفرمایید، بعد جناب آقای دکتر تو 5 دقیقه صحبتاتون رو تکمیل بکنید. ممنون. خسته نباشید. ایشون الان 7 دقیقه صحبت کرد، 22:12 شروع کرد، 22:19. منم 7 دقیقه. درسته، شما این 7 دقیقه رو درسته، 22:26 شما این 7 دقیقه رو صحبت بفرمایید. از اینجا به بعد 5 دقیقه میشه. خیلی ممنونم. بله. ایشون گفت صدام ایشون میگه که صدام میاد مثلا اگه حکومت چی نباشه رضاخان میاد، اینا امنیت ناموسی نداریم. من نگفتم، اونا رو تایید نکردم. ببینید من نگفتم، من گفتم شیعه نمیتونه حکومت تشکیل بده، ما وظیفه حکومت نداریم. روی این داره صحبت میکنم. من این حکومت‌های صدام و رضاخان اینا رو تایید نمیکنم، ولی همیشه حرف من اینه حکومت غیر دینی بهتر از دینیه. چرا؟ چون ضرر حکومت دینی برای دین خیلی بیشتره. و میگم در ادامه یک سری پاسخ‌ها داد به حرفای من که خب قابل قبول نیست. مثلا گفت قانون اساسی ایران کپی فرانسه نیست. چرا گفت ولایت فقیه توی قانون فرانسه نیست؟ من چی گفتم؟ من گفتم قانون اساسی ایران کپی فرانسه است با تغییراتی. خب من اون تغییرات رو لحاظ کردم. یعنی چی؟ یعنی ولایت فقیه رو اینا گنجوندن، درسته، ولی یک سریش کپی بوده دیگه، یعنی 70-80%. حالا من اشتباه میکنم، شما بگو 50%. بعد گفت در جف از کجا میگی تمام احکام نرسیده؟ خب این واقعا حرف بدیه دیگه، یعنی ایشون داره دین رو داره با این حرف زیر سوال میبره. بعد امیرالمومنین علیه السلام میگه چی اسلام داعشی رو تو میخوای؟ گفتم نه، من حکومت دینی، گفتم من حرفم مضرات حکومت دینیه، نه اینکه من طالب حکومت داعشی باشم. بعد گفته جواهرالکلام احکام حکومت هست توش. ببینید پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم تشکیلاتی برای حکومت نداشت که مثلا ارتشی داشته باشه، کابینه‌ای داشته باشه، فرض کنید نخست وزیری داشته باشه. خب الان ما مثلا مجلس داریم، قانون داره وضع میکنه، قانون هست دیگه، قوانین اهل بیت علیهم السلام هستن، ما مکلفیم تابع شرع باشیم، مسلمونیم. خب عقل ما هم تا اون جایی باید کار کنه که عقل هم باید تابع وحی باشه. یعنی نماز صبح اگه 2 رکعت است، من باید 2 رکعت بخونم، عقل من اینجا دیگه نمیتونه مانور بده. خب ایشون میگه که خب ببینید در این حکومتی که ما داریم، حکومت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم تشکیلاتی نداشت. موقع جنگ می اومدن توی مسجد جامع یا اون مسجدی که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اعلام میدادن، همه می اومدن، اون کسایی که خودشون زره و شمشیر و این چیزا داشتن می اومدن جنگ، اون کسایی که نداشتن نمیتونستن بیان جنگ. خب یعنی تشکیلات خاصی نداشت برای حکومت، اصلا احکام حکومت به ما نرسیده. شما میگی جواهرالکلام و اینا احکام حکومت توش است، کجا احکام حکومت توش است؟ آیه نفر رو گفتی درش فقیه تایید میشه، نه، کلمه لیتفقهوا هستش که اون فقه یعنی فهم شدید، فهم عمیق، یعنی اون در اصل همون علمه. شما نمیتونی فقه رو در اون اصلا ربطی به حکومت هم نداره. من خب کسی در باره مرجعیت یا تقلید اینا یه رو میارن در استدلالش. گفتش که چرا میگی امام علیه السلام به زبان حیوانات آگاه است؟ خب این واضحه دیگه، یعنی شما این رو اگه بخوای رد کنی، خب بعد به حدیث شریف فرجه روات حدیثنا ارجاع داد که خب عدول کرد از اون شرطی که ما داشتیم، شرط ما عقلی بود. خب این اومد به این حدیث استناد کرد. من این جواب این حدیث اینه که فرجه روات حدیث اینو یعنی به روایت کننده حرف ما رجوع کن. فرض کن بخواد نمیدونم چه چیزی رو میخواد ثابت کنه، اگه میخواد ولایت فقیه رو ثابت کنه از روی این که بازم نمیشه، چون میگه که در حوادث واقعه به فقیه ما رجوع کنید. اینجا یعنی چی؟ یعنی اخذ حدیث از راوی حدیث. بعد این حدیث 2 صفحه 3 صفحه است. حالا نمیدونم چجوری بر ولایت فقیه و بالاتر جالبه بر حکومت داره استناد میکنه.
بعد گفت فقیه جامعه شرایط ظلم عمدی نمیکنه. خب از کجا معلوم که ظلم عمدی نکنه؟ انسان نفس داره دیگه، چطور تضمین است که ظلم عمدی نکنه؟ من یک سری دلایل دیگه میخوام بیارم. این که چرا پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم خب حکومت اسلامی داشت. خب اینجا ما جمهوری تشکیل دادیم. چرا جمهوری؟ اگه آقای خمینی میگه ولایت فقیه همون ولایت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است و جایگاه و اختیاراتی برابر با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای خودش و فقیه و ولی فقیه قائل هست، چرا اسم حکومتش رو حکومت اسلامی نذاشت، جمهوری گذاشت؟ خب این سوال کمی نیست هست. من بعضی از حرفای ایشون رو دیگه یعنی جوابی براش نمیتونم بدم، چون که ایشون مثلا دیگه من معذورم چون مرتبط نبوده. ببینین یکی از مضرات تشکیل حکومت اسلامی در عصر غیبت اینه که دیگر ادیان هم ترغیب میشن حکومت متعصب دینی تشکیل بدن و نزاع دینی تشکیل میشه. خب بعد یک دلیل دیگه‌ای که من الان میخوام ارائه کنم اینه که وقتی حکومت روحانی کنید یه دقیقه بیشتر فرصت نداری. نه من تا 26 فرصت دارم، 24 25 داری. 25 داری. شما خود 19 شد شروع کردی. بفرمایید ادامه بده. یه دقیقه دیگه فرصت بده. باشه. ببینین وقتی روحانی‌ها بیان حکومت تشکیل بدن، خب عیوب خودشون رو دیگه نمیبینن و توجیه میکنن و اون فسادهای خودشون رو دیگه نمیبینن. به این وقتی که حاکم نیستن، خب بهتر عیبای خودشون رو میبینن، ولی وقتی که حاکم شدن اون موقع عیبای خودشون رو کمتر میبینن دیگه. یک حاکم عیبای خودش رو کمتر میبینه. بعد مسند روحانیت یک مسندی هستش که مسند مبارزه با فساده. خب وقتی که یک روحانی میاد حاکم میشه، خب مسند خودش رو در اون حوزه از دست میده، مسندی که علم بودش و تدریس بودش و یادگیری، و میاد حاکم جنبندی بفرمایید. بله فرصت تموم شد دیگه. 26 دقیقه است. جناب دکتر دکارت بفرمایید. بله بفرمایید. به حضورتون که متاسفانه این عزیز میگه چرا وارد حدیث شدی در حالی که یه عالمه خودش از جفر و علوم خفیه و با حیوانات صحبت کردن پیامبران و نمیدونم ائمه اطهار صحبت کرد. اینا همه دینی بود دیگه. ما یه حدیث خوندیم، حالا ایشون هم و ارجاع اصلا بحث عقلیه، اشکالی نداره، ولی اون چیزایی که ایشون گفت رو به این سادگی نمیشه اثبات کرد، حالا مگر اینکه ایمانی ما قبول داشته باشیم. پس بنابراین حرفشون کاملا باطله. خودشون کلی از این حرفا زدن چون اول صحبت کردن. این یه نکته دوم این که ایشون فرمودن که حکومت غیر دینی بهتر از دینیه. خیلی یعنی دین قابلیت نداره دیگه، دین به درد نمیخوره برای تشکیل حکومت. خب شما بگو وقتی که من الان میخوام قصاص بکنم و خودم حکومت اسلامی ندارم، کی برای من قصاص میکنه؟ رضاخان، آشوربانیپال، هیتلر، صدام، کی برای من قصاص میکنه؟ پس این احکام قرآن شما میخوای معطل بذاری، به درد نخور بکن. بعدش هم ایشون وقتی بهشون میگیم آقا جفر رو نمیدونم صحبت با حیوانات رو الان نگید و اینا الان برای قابل قبول نیست، ما در اون دین اینا وقتش باید بحث بشه، ایشون میگه ایشون حرف زشتی زده و خارج دین و آدمو میذاره لای منگنه ها. شما خودت باید اول ثابت کنی که مسلمان هستی که به مردم میگه حرف زشتی زدی یا نه. ما با منطق داریم صحبت میکنیم. بعدش ایشون میگه من صدام و رضاخان رو تایید نمیکنم. چرا داری تایید میکنی وقتی حکومت اسلامی رو؟ مگه صدام از شما تایید میخواد؟ مگه رضاخان از شما تایید؟ اون بالاتر شما عزیز دلم. اصلا نمیتونی از ناموس دزدی داعش فرار کنی. تبعات حرفت دنبالش همینه. بعدش ایشون میگه که من پیامبر نخست وزیر مجلس نداشت،
و قانون اساسی نداشت، نمیدونم مردم صدا میزدن میبردن جنگ. خب معلومه یه حکومت نوپایی بوده. شما میخوای که تا ابدیت قانون اون شکلی باشه؟ یعنی ما در تحجر 1400 سال پیش بمونیم که کلا کفار نابود میکنن مسلمان ها رو. بعدش هم شما میگید چرا حکومت اسلامی نگفتید، گفتید جمهوری اسلامی. معلومه چرا گفتیم. مگر تا حضرت علی مردم نیامدن در خونش و حسنه زیر دست و پا نزدیک نبود که له بشند؟ آیا حکومت رو پذیرفت؟ خلافت رو پذیرفت؟ نه. این خودش دموکراسی بود. حضرت امیرالمومنین تا وقتی طرفدار نداشت نشست گوشه خونش، وقتی مردم بودند اومد جلو. البته اینو بگم نشستن گوشه خانه حضرت امیر با نظارت بود، با دیدگاه بود و ایشون از امامت و منصوبیت نمی انداخت. اینو خدمتتون بگم. ولی اعمال حکومت وقتی بود که مردم اومدن و از ایشون خواستن. این رو هم بدانید. بعدش شما فرمودید که پیامبر نخست وزیر رو اینا نداشت. خب این همه آیات جنگ و قتال و مبارزه و مجاهدت در قرآن مجید هست. اینها رو ما همه رو بذاریم در کوزه آبشو بخوریم. خب اینا مستلزم تشکیل حکومت، اینا مستلزم تشکیل زرادخانه نظامی هست، تولید اسلحه هست، ارتش هست و خیلی چیزهای دیگه. بعدش هم فرمودید که باید تابع وحی بود. آقا همون وحی میگه انا انزلنا القرآن عربیا لعلکم تعقلون افلا یتدبرون افلا یعقلون افلا لا یفقهون. آقا همون وحی هم برای عقل آمده، نه خیر از عقل. ما چشم بسته تقلید کورکورانه مثل همون تقلیدی است که ایمانی است که بت پرست به بتش داشت. ما با عقل میپذیریم همه چیز رو. قرآن هم برای عقل عرضه شده، نه غیر از عقل. بعدشون میگه هیچ ربطی به نمیدونم به ولی جامعه و شرایط و فلان و این صحبت ها رو از کجا آوردید، چرا جمهوری و خب اینا هم که الحمدلله پاسختون رو دادیم. منتها زمان کمه. شما هم که کلی سوالات بنده رو تفریح رفتید و گفتید نمیخوام پاسخ بدم. یعنی سوالات مهمی بود، منتها چون وقت کمه دیگه نمیشه دوباره مطرحشون کرد. بعد فرمودید امام معصوم کل خلقت و اشراف داره و بله ما قبول داریم، اما این مسئله ایمانیه، مسئله اثباتی نیست. ما داریم عقلی حرف میزنیم. شما که میگی با حیوانات حرف میزنید این ایمانیه، منم قبول دارم. میگید امام معصوم همه بشریت رو بکشه، ما حق نداریم چی بگیم. چرا حق نداریم؟ چرا شما یه همچین نسبتی به امام معصوم میدید؟ چرا امام معصوم باید بشریت رو بکشه؟ اصلا این حرف شما خودش نوعی مسئله است. بله وقت شما تمومه. جسارت تشکر میکنم. رو بفهمید. خسته نباشید. یک سری حرفاشو که من چون مرتبط زیاد نیست من معذورم از جواب دادن. گفتن حکومت غیر دینی رو تو گفتی بهتره، یعنی پس دین کارآمد نیست. من چی گفتم؟ گفتم حکومت غیر دینی بهتر از حکومت دینی است که غیر معصوم بالا سرش باشه. پس مضرات این حکومت دینی از حکومت غیر دینی بیشتره. بعد گفت قصاص کی میکنه؟ یعنی احکام تعطیلن. منظورش اینه امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المصلین 25 سال زیر حکومت خبیث‌ترین های خلقت یعنی عمر و ابوبکر و عثمان لعنت الله علیهم زندگی کرد. نکرد. خب همسرش رو جلوش نکشتن، فرزندش جلوش سخت نشد. خب دفاع کرد. عمر لعنت الله علیه رو به زمین زد، به بینیش کوبید، آره، ولی قیام کرد؟ نکرد. حکومت تشکیل داد؟ نداد. خب زیر ظلم منصور دوانیقی که یک در جهنم به نامشه و حضرت یکی از ائمه معصومین علیه السلام رو کشته و متوکل لعنت الله علیه ناصبی متعصب که 17 بار قبر حضرت سید الشهدا علیه السلام رو تخریب کرد، شخم زد، به آب انداخت. آیا امام معصوم علیه السلام قیام کرد؟ نامه ابو مسلم لعنت الله علیه به امام صادق علیه السلام رسید. امام چی فرمود؟ گفت بیرون شو از پیش من، نامه جواب نداره. خب اینجا امام علیه السلام نمیتونست قیام کنه؟ بحثو بردن در دینی لطفاً تذکر. ابو مسلم لعنت الله علیه نامه رو آورد، این تاریخیه، دینی نیست. بعد ببینین ائمه علیهم السلام قیام نکردن، کردن. شما فقط قیام حضرت سید الشهدا علیه السلام رو بعضیا میگن
میخوایم بگین قیام کرده دیگه، اونم که قیام چندانی نبوده. بوده ناموس خودش آدم در قیام میاره، بچه 6 ماه در قیام میاره؟ نه. اگه بخوای بگی امام علیه السلام قامه گفته باشه، فرض کن تو حرفش قیام گفته باشه، قیام کلمه عربی در فارسی به قیام ترجمه نمیشه. قیام کلمه عربی در فارسی به چی ترجمه میشه؟ اهتمام به امری. قامه بگیم در عربی فارسی میشه اهتمام به امری، انجام دادن به امری. اگه بخوای قیام بگی اون کلمه سوره عربی است، سورت با 3 نقطه که فارسی قیام ترجمه میشه. خب دیگه شما بگو محمد رضا شاه از منصور دوانیقی و متوکل عباسی لعین و عمر و ابوبکر و عثمان لعنت الله علیهم که اصحاب تابوتن، عمر و ابوبکر بدترین جای جهنم هم از اینام بدتر بودن. محمد رضا شاه محمد رضا شاه فسقشو من قبول دارم، منکر فسقش نیستم. در زمانش امر معروف و نهی از منکر نمیتونستی بکنی. اگه بگی امر معروف و نهی از منکر بخوای بیاره قاطی قیام کنی، نه. امر به معروف نهی از منکر جدای با قیامه، جهاد جدای با قیامه. در زمان محمد رضا شاه آقای خمینی به حکم کاپیتولاسیون اعتراض کرد، مردم علما تحسن کردن، یعنی بالاتر از امر به معروف و نهی از منکر. خب اعتراض نمی‌کردن. محمد رضا شاه محمد رضا شاه عقب نشینی نمی‌کرد، بعضی وقتا عقب نشینی هم می‌کرد. خب شما بفرما آیا محمد رضا شاه از منصور بدتر بود؟ از متوکل بدتر بود؟ خفقان زمان منصور بیشتر بود یا نبود؟ خفقان زمان متوکل با یک لباس در تاریخ است، با یک لباس شیعیان نماز می‌خوندن، بیرون نمیتونستن برن، یک لباس بود، چند نفری باید نماز می‌خوندن زنها. و این در تاریخ دیگه نیست. گفتش که حکومت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، من گفتم تشکیلات نداره، میگه ما باید در زمان تهجر اون زمان. ببین این نسبت تهجر به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم داده. خب این چیه؟ من بگم کفر، میگن تهمت کفر زدی. حکومت امیرالمومنین علیه السلام میگه دموکراسی بود. چرا؟ چون مردم بهش رجوع کردن و پیرنشون نزدیک بود پیامبر پاره کنن. امیرالمومنین علیه السلام معصوم و منصوص من جانب الله تعالی بود، 100% حاکم بلافصل و مشخص بود. اصلا رجوع مردم، یعنی رجوع مردم باعث شده که ایشون حاکم بشه. عجیب این. من تموم میخوایم بکنم. نه 30 ثانیه فرصت بده. ببینین لعلکم تعقلون رو از قرآن آورده گفته عقل. من گفتم عقل باید تایب وحی باشه. ان دین الله لا یصاب بالعقول الناقصه. ایشون به حدیث داره استناد میکنه، منم کردم. جناب زروخ وقت شما تمام شد، متشکرم. جناب آقای دکتر بفرمایید. بله متاسفانه ایشون مهمترین سوالاتی رو که در واقع دست و پایشون رو میبنده رسما میگن پاسخ نمیدیم و میرن روی تکرار حرفای خودشون. میگن که علی 25 سال زیر حکومت 3 تا خبیث بود، بله حرفی نداریم، و قیام هم نکرد، بله قیام هم نکرد، حتی وقتی اون 3 تا هم نابود شدن بازم قیام نکرد. ولی امیرالمومنین بارها گفت که اگر من به تعداد انگشتان دست یار صادق داشتم قیام به سیف میکردم. شما میتونید مراجعه کنید این رو. بعدش هم که بله دموکراسی بود، مردم ریختن در خانش و الا نمی آمد و به مردم گفت برید بهتر از من رو اختیار کنید، برید با طلحه و زبیر، برید با دیگران، ولی نشد. مردم هجوم آوردند و ایشون به شرط ها و شروط ها پذیرفت. بعدش میگید متوکل فلان بود و بله شما از کجا میدونید که بدتر از متوکل برتر؟ امروز داعش هم متوکل هم بدتره، از منصور دوانقی هم بدتره، از حجاج بن یزید ثقفی هم بدتره، از همه اینا بدتره. داعش میشینه ناموس رو جلوی چشمت ختنه میکنه، بعد هم سر خودت رو میبره. عزیز دلم تو آخر حرفت اونجاست. بعدش هم میگید که حالا نمیدونم شما شاید تمایلی هم به سلطنت داشته باشید که محمد رضا شاه یه جورایی هم خب بگذاریم. بعد میگید امیرالمومنین منصوب بود. آقا منم عرض کردم منصوب بود، اما در انتخاب تابع رأی عام. وقتی مردم نخواستند و یادشون رفت قدیر رو، امیرالمومنین هم چیزی نگفت. وقتی هم ریختن در خونه‌ش و با شرط‌ها و شروط‌ها پذیرفت. این رو که دیگه تاریخی که دیگه خودتون میدونید. اما اینو خدمتتون بگم جناب آقای من به تک تک فرمایشات شما جواب دادم. شما از بیشتر نصفش تفره رفتید و جواب ندادید. درسته که مناظره است، اما این زرنگی نیست. دوست عزیز خودت پیش وجدانت میدانی که تابع حرفی هستی که آخرش داعش رو میاره بالا سر ناموس تو و دین تو رو از بین میبره، چون این دینی که شما دارید
کم کم به وسیله صدام ها نابود میشه، به وسیله بن سلمان ها نابود خواهد شد، به وسیله آمریکا نابود خواهد شد و دست آخر هم شما احکام دینی رو نمیتونی بله که قصاص اگر باشه کی میخواد اجرا بکنه؟ کی میخواد حدود رو اجرا بکنه؟ کی میخواد دزد رو قطع دزدی بکنه؟ اینها رو شما باید پاسخ بدید عزیز من. شما امروز راضی هستی که بدتر از صدام و حجاج بر سر مردم بیاین ولی فقیه جامع و شرایط نیاید؟ میگویید که از کجا معلوم او خطا نکنه؟ عزیز دلم وقتی جامع و شرایط باشه عمدن خطا نمیکنه. ممکنه غیر عمد مرتکب اشتباه بشه ولی عمدن خطا نمیکنه. میگه مطیعا لامر مولاه مخالفا لهوای نفسه. این یعنی اینکه عمدن عملی نمیکنه. شما میگی از کجا معلوم عمدن عمل نکنه؟ اونم هوای نفس داره. دارم برات حدیثشو میگم. شما بنابراین عزیز دلم سوالات بنده رو که پاسخ ندید، به تک تک سوالاتم پاسخ دادم، دونه دونه نوشتم، 1 و 2 و 3 گذاشتم و از بدترین حکومت ها شما حاضری تبعیت بکنی اما از یک فقیه عالی قدر جامع و شرایط تبعیت نکنی. اسلامی که شما داری اسلامی است که به وسیله صدام ها نابود میشه. خودت هم باید بشین حسرتشو بخوری. با این نگاهی که تو داری امام زمان قیام بکنه همین الان اول از همه گردن تو رو خواهد زد، چون به صدام ها راضی شدی ولی به نایب امام زمان راضی نشدی، به ولی فقیه جامع و شرایط راضی نشدی. این عقل آقا جون. اگر حدیث هم نباشه، روایت هم نباشه، اولوالامر هم تو قرآن گفته نباشه، شما عقلا باید بپذیری که یه فقیه جامع و شرایط بهتر از صدام حسینه، بهتر از هر کس دیگری است، بهتر از هر کس دیگری است. آقا جون باید جواب بدی. من فعلا دیگه حرفمو ندارم، 1.5 دقیقه ظاهرا مون، 1 دقیقه اینو میذارم برای صحبت بعدی. متشکرم. آقای دکارت خیلی ممنون، خسته نباشید. اون 1 دقیقه شما زمین میشه. جناب آقای دکتر زورو بفرمایید، در خدمتتون هستم. خسته نباشید. ایشون گفتن که امیرالمومنین علیه السلام یار نداشت. خب من سوال میکنم اون چند تا آقای خمینی چند تا یار مثل هارون مکی داشت؟ امام علیه السلام آمدن خدمتش، گفت طرف گفتش که تو شما چند فلان، حالا 400 نفر 4000 نفر نمیدونم 40000 نفر، عدد رو یادم نیست، اینقدر یار داری چرا قیام نمیکنی؟ امام علیه السلام به غلام خودش، حالا یا دوست خودش رو یا غلامش بود، گفتش برو داخل تنور بشین. همه شما این حدیثش، این واقعه تاریخی رو شنیده. رفت داخل تنور نشست، 1 ساعت حدوداً با اون طرف صحبت کرد. بعد از تنور در آمد، بعد به اون شخص گفت چند تا اینجوری یار دارم؟ گفت هیچی، قسمم خورد. آقای خمینی چند تا یار مثل هارون مکی داشت که قیام کرد؟ سوال منو جواب بده. داعش گفت از متوکل بدتره. خب حالا فرض کنیم مثلا حرف شما به فرضم درست باشه، از عمر که بدتر نیست. عمر که بدترین فرد خلقته، جایگاش در تابوته. ابوبکر لعنت الله علیه بدترین فرد خلقته، جایگاش در تابوته. ایشون گفتن امیرالمومنین علیه السلام درباره غدیر چیزی نگفتن. مجالس مناشده بس چیه؟ مجالسی که امیرالمومنین علیه السلام افراد حاضر در اون جلسه رو قسم میدادن که بر حق خودش در غدیر. پس گفتن فرمایش داشتن ولی قیام نکردن. تعطیلی احکام رو دوباره گفتم دیگه، در زمان امیرالمومنین علیه السلام و ائمه علیهم السلام احکام تعطیل بوده دیگه. یک سوال میکنم در وقت خودش ان شاء الله جواب بده. امام علیه السلام، امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف، خودش میتونه حکومت تشکیل بده یا نه؟ خب اگه بگی نمیتونه که این حرف کفره. اگه بگی میتونه، خب من سوالم اینه که چرا امام علیه السلام وقتی خودش حکومت تشکیل نمیده تو میای حکومت تشکیل میدی؟ حالا هر کی باشی، تو فرض کن دنیای علم داشته باشی، معصوم که نیستی که علم امام علیه السلام رو که نداری. بعد این فحاشیایی که در ایران به اهل بیت علیهم السلام داره میشه، تمسخرهایی که در مجالس روزه‌داری حضرت سیدالشهدا علیه السلام دستروی‌ها میشه، آیا در جاهای دیگه جهان میشه؟ فوش به اهل بیت علیهم السلام مساوی ارتداد هست یا نیست؟ این فوشی که داره میدن، این بیدینه‌ای که داره به وجود میاد، کلیساهای خانگی که تشکیل شد، مسیحی که داره میشن، زرتشتی که داره میشن، این همه وفور بیدینی، آیا به خاطر این حکومت ایران نیست؟ من نمیگم اصلا، فرض کن من نمیگم هست. ایشون میگه که تو طرفدار سلطنتی، من میگم ضرر حکومت دینی بیشتر از حکومت غیر دینی است. ببینید مسند روحانیت مسند مبارزه با فساده.
و مسند حاکمان همواره توأم با فساده. وقتی یه روحانی حاکم میشه، هم مسند مبارزه با فساد رو از دست میده، هم روحانی ها رو فاسد میکنه. خب ببین خود روحانی مدعی است که مثل یک نمک هستش، یعنی باعث اصلاح جامعه است. خب این خودش وقتی که بگنده، وای به روزی که بگندد نمک، خب این بد میشه دیگه. ببینین وقتی که یک روحانی فاسد هم نشه، وقتی که داخل یک حکومت میره، هر چی فساد به وجود بیاد بهش نسبت میدن، دین اینجا نابود میشه. بعد علم حکومتداری و سیاست یک علم و فنه. ببینین یک ریاست خودش یک فنه دیگه، طرف میره علم مدیریت میخونه. خب اینو که منکر نمیتونیم بشیم که. خب یه روحانی علم مدیریت داره؟ خب نداره دیگه. کار اجرایی کرده بدون علم و تجربه و فن میتونه حاکم باشه؟ خب نتونه، باعث آبروریزی روحانیت میشه. ببین صرف این که یک شخص خوبه، آدم خوبی است، مثلا نمازخونه، مثلا آدم متعجدی است، عالمه، آیا میتونه این حکومت رو هم خوب داشته باشه؟ این همه علوم و فنون رو که نداره که. خیاطی رو مثلا خیاطی رو بلد نه، چه میدونم نجاری رو بلد نه، فن حکومت داری هم بلد نیست. من اینو حرفم اینه. خب ببین آمال و آرزوی ما چیه؟ تبعیت حکومت از دین نیست؟ حاکم تابع دین باشه دیگه. اگر این روحانی بره حاکم بشه، خب حالا حکومت تابع دینی یا دین تابع حکومته؟ خب دین تابع حکومت میشه. برادر زورو خسته نباشین. هنوز 44 به ساعت من 44. 5 دقیقه است دیگه بزرگوار. شما 39 دقیقه شروع کردید، درسته؟ باشه. بله. خیلی ممنون، خسته نباشید. آقای دکتر بفرمایید. من 1 دقیقه اضافه دارم، خودتون مستحضرید. خب از دل ما ایشون فرمودن که علی یار نداشت، خمینی یار داشت. بله خمینی یار داشت، چجورم یار داشت؟ میلیونی هم یار داشت عزیز دلم. امیرالمومنین یار نداشت. فرمودید هارون مکی که رفت توی تنور 2 تا مثل ایشونو داره. بله هزاران شهید. پس چی بودن آقا؟ جانشونو دادن. 300,000 شهید این انقلاب پاش خوابیده. شما یه دونش هم ندیدی. خب اینها که بالاتر از همه اینا شهدایی رفتن که میدونستن که اینا مصلح میشن، ریز میشن، رفتن و جنگیدن و مبارزه کردن و شهید شدن. عزیزم اینجوری حرف نزنید، به ما میخندن به خدا. بعدش فرمودید که قسم میداد و میگفت، علی برخی رو قسم میداد و میگفت که آیا قدیر رو یادتونه اینها. بله درست، هم قبول داریم، اما قسمشون میداد یعنی چی؟ یعنی قبول نمی آمدن پیروی از علی بکنن. علی قسمشون میداد و اینها فقط مثل دیوار نگاش میکردن. اگر اینها رو که قسم میداد طرفدار علی و حکومت علی بودن که قسم دادن لازم نبود. این هم پاسخ این مطلبتون. بعدش فرمودید حکومت، امام حکومت میتونه تشکیل بده یا نه؟ من میگم بله میتونه تشکیل بده. بعد میگید چرا تشکیل نداد؟ برای اینکه طرفدار نداشت. عزیزم دموکراسیه، طرفدار نداشت نشست تو خونه. طرفدار داشت اومد توی میدون شد خلیفه هارون. متوجه باشید چی دارید میگید عزیزم. بعدش میگید آیا فحاشی به ائمه مساوی با ارتداد هست یا نه؟ بله هست. بعدش میگید که به خاطر حکومت ایران نیست کلیسای خانگی درست شده. نه عزیزم به خاطر حکومت ایران نیست. ببینید اسلام خصوصا تشیع اندیشه ورزه، هیچ وقت با زور چیزی رو تو مغز کسی نمیکنه. ما سنی نیستیم. اسلام شیعه همونطوری که ریزش داره 10 برابر رویش داره. یه شیخ زکزاکی میاد در همین حکومت اسلامی در قم درس میخونه، میره نیجریه 20 میلیون نفر شیعه میکنه. الان در سوریه، در غزه، در یمن دسته مردم دارن اثناعشری میشن. ما امروز 400 میلیون شیعه داریم، در حالی که در هنگام اوایل انقلاب اسلامی فقط 100 میلیون شیعه در دنیا بود. یعنی چی؟ یعنی علیرغم این همه ریزش چندین برابر ما 400% رشد کردیم. برید اینا رو ببینید. در حالی که اهل سنت فقط حدود 25% رشد کردن، اونم با زاد و ولد بیشتره، نه با اندیشه ورزی. شیعه فرق میکنه عزیزم و اینها همش به خاطر حکومت اسلامی است. بعدش میگید وقتی روحانی حاکم بشه هم روحانیت رو از دست میدم، فاسد میشم، درس و تدریس رو. نه عزیز من اینطور نیست.
اولا اون روحانی که بعد حاکم بشه، شما یه روحانی رو داریم میگید که نه حکومت بلده، نه حرف بلده، نه فلان بلده، هوای نفسم داره، شهوترانم هست، تنوع طلبم هست. نه عزیزم، اون روحانی که ما میگیم جامعه و شرایط، من 10 بار گفتم شما حق نداری نادیده بگیری. جامعه و شرایط یعنی چی؟ یعنی مخالف هوای نفس، مطیع امر مولا، شجاع باشه، آگاه به امر عصر و زمانه خودش باشه. این یک روحانی معمولی نیست، خیرالموجودینه بین روحانی، یعنی بعد از معصوم قرار میگیره. دقت بفرمایید، اینا همه رو نادیده میگیریم. یا یه روحانی که ممکنه یه کار زشتی هم کرده، کلیپش هم تو همه جا هست، اونو مثال میزنید. عزیزم نکنید این کارو، این عوام فریبیه. بعد میگید اینجا دینم نابود میشه. بله، اونی که شما میگید دین نابود میشه، اصلا چنین روحانی هم نمیتونه حاکم بشه که شما دارید میگید. اونی که ما داریم میگیم جامعه و شرایطه، اون حقشه، باید بشه، اگر نشود خلاف عقل کرده. بعد میگید روحانیت علم مدیریت داره. بله، چرا نداره؟ اسلام مدیریت هم داره. شما رو ببین، آثار شهید صدر رو بخون، شما فلسفه دنا رو بخون، شما اقتصاد دنا رو بخون. ما مذهب اقتصادی مستقل داریم. آقای قرائتی کتاب نوشته مدیریت در قرآن. اینها رو یه عالم هم میدونه در ثانی. مدیریت رو خیلی ها میگن ذاتی است. اینایی که تو دانشگاه تدریس میکنن در واقع علمشه. مگه نادرشاه افشار رو که این همه کتاب مدیریتی براش نوشتن، مگه مدیر اصلا سواد داشت؟ نداشت. دقت بفرمایید. بعد میگید مثل یک ما جامعه و شرایط رو میگیم. عزیزم چشمتو نبند. جامعه و شرایط یعنی کسی که مدیر باشه، مدبر باشه. اینا تو قانون اساسی آمده. مدیر و مدبر و حکیم و شجاع و آگاه به مسائل روزگار، اینا در قانون اساسی اومده. دوست عزیزم، باز من 5 دقیقه یه خود کمتر صحبت کردم، شما زمان باقی مانده من رو بگذارید برای بعد. دوست عزیزمونم میدونم که به نیم بیشتر سوالات من جواب نمیده، اونهایی که مهم هستن. تشکر میکنم. بفرمایید. جناب آقای زورو بفرمایید. خب ببینین از 44 شروع کرد، الان 5 دقیقهش تموم شد دیگه، قبول دارین؟ ببینید ایشون چون من 44 تموم، الان این دفعه 5 دقیقهش تموم شد، قبول دارین؟ یه دقیقه چیزی طلب داشتن دیگه. یه با دقیقه احتساب طلب اون 1 دقیقه اضافی ایشون تا 50، یعنی 22-50 دقیقه باستی ادامه میدادن که یک دقیقه هم الان اضافی میشه، در مجموع میشه 2 دقیقه. باشه. شما بفرمایید. ببین ایشون گفتش آقای خمینی یار داشت. خب آقای زورو بفرمایید. شهید من ازش پرسیدم حکومت تشکیل نمیده، ایشون رفت جواب رو با امیرالمومنین علیه السلام جواب داد. ببینید من ازش پرسیدم چرا امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف حکومت تشکیل نداد. خب ایشون قائل شد که امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف توانایی تشکیل حکومت رو داره. بعد رفت که جواب بده که تشکیل چرا نداد، رفت جواب رو با امیرالمومنین علیه السلام داد، گفت تشکیل داد امیرالمومنین علیه السلام. نه، سوال من اینه که چرا امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف خودش حکومت تشکیل نداد؟ ایشون گفت آقای خمینی یار داشت، 300,000 شهید در جنگ داشتیم. خب همینها نمیتونستن یار امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف بشن؟ آیا امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف مستحق‌تر به تشکیل حکومت بود یا آقای خمینی؟ همین 300,000 شهیدی که شما مدعی هستید که یار آقای خمینی بود، حالا من قبول دارم یا ندارم به کنار، یار امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف میتونستن بشن یا نمیتونستن؟ در وقت خودش انشالله جواب بده. گفتش که اهل سنت بیشتر از شیعه هستن و کمتر از شیعه هستن و اینا. گفتش که شیعه قوی شده به خاطر حکومت ایران، که اینو من به هیچ وجه قبول ندارم، چون توهینی که به اهل بیت علیهم السلام در ایران داره میشه در افغانستان و پاکستان و این جای دیگه نمیشه. فوشی که به اهل بیت علیهم السلام، یک بچه که وقتی که معلم وارد کلاسش میشه صلوات رو با تمسخر میفرسته بلند میشه، در عزای حضرت سید الشهدا علیه السلام همه میخندن، در صورتی که همین شخص در عزای پدر خودش نمیخنده. در دستروی عاشورا 2 دسته میشن، شب شام غریبان میخندن، در صورتی که در عزای پدر خودش طرف نمیخنده. همین آدم میگه که من سوال دارم، شما میگی آقای خمینی مخالف هوای نفس بود و نمیدونم جامعه و شرایط بود و فلان و فلان. من سوال دارم، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در فتح مکه ابو سفیانی که 8 کیلو طلا در جنگ احزاب یا خندق خرج کرد، 4000 سیاه آورد طبق تاریخ اگه اشتباه نکنم، برای از بین بردن ریشه اسلام.
خب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم این شخص رو عفو کرد. چرا آقای خمینی سران ارتش شاه رو، محمد رضا شاه رو عفو نکرد، در صورتی که اینا خودشون شورای سلطنت امضا کردن و سلطنت بی‌طرف، شورای سلطنتی که به جای شاه قبل از انقلاب بود بی‌طرف اعلام کرد خودش رو، یعنی با مردم نیومد به جنگ. اون امضا هست که قره‌باغی بود حالا یا فردوس بود کی بود، به دستور اونا امضا شده بود. خب شما گفتی آقای خمینی یار داشت، خب یارش در فرانسه کی بود؟ بنی صدر بود، قطب‌زاده بود و یزدی دیگه. بنی صدر و یزدی دکتر بودن، حالا قطب‌زاده رو فکر نکنم دکتر بوده باشه. خب بنی صدر که بهش ساختمون داد، قطب‌زاده بیشتر مکالماتشو، قطب‌زاده خیلی کارا براش میکرد، بعضی وقتا مترجمش بود، دکتر یزدی مترجمش خیلی قوی ترش بود دیگه. خب اینا هارون مکی بودن. خب شما گفتی 300,000 نفر در جنگ شهید شدن. خب اصل جنگ رو کی به وجود آورد؟ 5 ماه قبل از جنگ ایران و عراق مگه اون سخنرانی آقای خمینی که نشسته هست و میگه صدام نجس هستش و 7 بحر نمیتونن آب 7 بحر نمیتونن اینو پاک کنن، خب این حرف رو در مورد هر کس بزنی جنگ میشه دیگه، نمیشه؟ سوال شما این سوال منو جواب بده. آقای خمینی میگه که صدام 5 ماه قبل از جنگ یا 6 ماه، فیلمش هم هست، نشسته رو زمین میگه که صدام نجس هست، آب 7 دریام پاکش نمیکنن. نجس رو مطمئنم، اون جمله دومو خیلی مطمئن نیستم که دقیق عین این گفته باشه، ولی نقل به مضمون میکنم. خب این حرف رو در مورد هر همسایه‌ای بزنی جنگ میشه یا نمیشه؟ جنگ میشه. یکی از عوامل جنگ خود آقای خمینی بود. آقای خب زورو حالا این دروغگو تموم نشد که هنوز. تموم شد. این بذار این جمله هم تموم بشه. یه دقیقه فرصت داری. ببینین من فرض میکنم مثلا آقای خمینی اصلا مسبب شروع جنگ نبوده. یکی از من معتقدم که 50% مسبب شروع جنگ آقای خمینی بود. من این حرفمو فرض کن پس بگیرم. بعد از اینکه جنگ شروع شد 2 هفته یا 1 ماه بعد آقای صدام مگه نیومد تقاضای صلح نکرد؟ کرد دیگه. سال 61 تقاضای صلح کردن، خسارت رفتن بدن، این تو تاریخ ثابته دیگه. ولی آقای خمینی نپذیرفت به هیچ وجه. خب چرا؟ بعد مدیریت گفتش ذاتی است، نادرشاه رو آورد مثال زد، نادرشاه بچهای خودش رو کور کرد. شما نادرشاه رو یک الگوی موفق برای مدیریت داری مثال میزنی؟ نادرشاه خودش هم جناب زورا وقت شما تموم شده. جناب زورا تشکر میکنم از شما، وقت شما تموم شده. جناب دکتر بفرمایید. بله تشکر میکنم. ایشون میگن آیا امام عصر حکومت تشکیل داد یا چرا با علی جواب بدید؟ ببینید دوست عزیز، من فکر کردم که شما درباره حضرت علی دارید میپرسید و نه حکومت امام عصر عجل الله تعالی فرجه. ببینید امام عصر عجل الله تعالی فرجه و شریف بنا به حدیثی که میگه از ایشون میپرسن چرا شما در میان مردم نیستید و حکومت ندارید، میگه اشاره به شکمش میکنه و میگه که برای اینکه پاره نشود. دقت میکنید. بنابراین حکومت تشکیل نداد و نمیدهد و بدون اذن خدا هم ظهور نخواهد کرد. این یک نکته که خوب بود شما اینا رو هم بدونید. بعد فرض در ایران همه دارن مسخره میکنن عزاداری رو، صلوات تو عزاداری باباشون نمیکنن و این کارها رو میکنن. ببین برادر ممکنه یه عده بکنن، اما 4 میلیون جوانی که پیاده روی میکنن برای کربلا هم ببینید. در ایام اعتکاف 3 میلیون دانشجو و غیر دانشجو به مساجد رجوع میکنن و اعتکاف میکنن، الان که البته کرونا است هیچ. اینها رو هم ببین. بعد دارید میگی سوال ابوسفیان که 8 کیلو طلا خرج کرد تا ریشه اسلام رو بکنه، خمینی چرا سران سلطنت رو عفو نکرد؟ ببینید اینجاست که میگم شما برستید. اینم دوباره کد دومتونه. برادر عزیز، اینها مسلمان بودند، اونها کافر بودند. کفار وقتی که شهادت تا وقتی می جنگند حرجی نیست، بر اساس کفر خودش ایمان به بت خودش داره. اما نصیری رئیس ساواک که 200-300 نفر رو اعدام کرده، خودش زیر شکنجه کشته، این رو امام خمینی بیاد آزادش بکنه؟ شما چرا با هم مقایسه میکنید؟ اون مسلمان بوده و این کارا رو کرده. ابو سفیان مسلمان نبوده که عزیز دلم. ما اینها رو داریم، مبانی قرآنی هم داره. بعدش اینم پاسخ اینجاتون که حالا بالاخره عوامل سلطنت باید اینجوری اعدام میشدن، حالا هرچند شما ناراحت بشید.
بعد میگید بنی صدر و قطب‌زاده و اینها رو با هارون مکی دارید. من کی اینا رو گفتم عزیزم؟ قطب‌زاده که اعدام شد، بنی صدر که فرار کرد. شما چرا منفی ترین چیز رو میارید به عنوان حرفای بنده؟ من دارم میگم 300,000 شهید، این همه مدافع حرم، این همه شهدایی که ریز ریز شدن، این قلواسایی که با سیم خاردار اینها دفن کردن. و شما میگی قطب‌زاده، یعنی واقعا شما این حجم خودتون رو به راه دیگری دارید میزنید. اصلا خب اینجا چند نفر هستن دارن میبینن شما چه جوری خودتون رو به راههای دیگر میزنید. این چه حرف من بوده؟ بعد میگید قبلش 5 ماه قبلش ایشون گفته صدام نجسه. آیا هر کی بگی جنگ نمیشه؟ نه نمیشه عزیزم. فوقش سفیر سفارتخانه رو دعوت میکنن، اعتراض شدید بهش میکنن. جنگ یعنی چی؟ جنگ بشه 1,000,000 نفر کشته بشن؟ مگه شما دارید دفاع میکنی از جنگ صدام؟ شما دارید دفاع میکنی. همین الان شبکه اینترنشنال، شبکه BBC، شبکه منوتو، شبکه جم، شبکه های دیگه دارن به ایران، اسلام، دین همه چش میدن. شما چیکار؟ شما میری جنگ بکنی باشون؟ شما میری با عربستان جنگ بکنی؟ چرا عربستان ایران جنگ نمیکنه با عربستان؟ با هیچ کشور؟ آیا وقتی که شارلی ابدو اون چیزها رو کشیدن، اون عکس‌های سخیف رو از پیامبر اسلام کشیدن، آیا ما رفتیم ما جنگ کردیم؟ ما اعتراض کردیم، ما راهنمایی کردیم، ما شیعه هستیم، ما روشن فکریم، ما مثل متحجرین نیستیم عزیز دلم. متحجرین متعصب سنی یا متحجرین شیعه‌ای که تو 1400 سال پیش میخواد زندگی کنن. این افکار و آرا فرسوده شده و الا خود شما طرفدار داشتین افکار شما. الان میبینید شما تنها هست. الان شما واقعا هیچ جای قضیه نیستید. وقتی که 50% مردم کشور از 40 میلیون رای دهنده، 50 میلیون رای دهنده میان رای میدن، وقتی زیر تابوت جناب سلیمانی رو 25 میلیون نفر تشییع میکنن، اینا رو شما ببین یعنی چی. اینا رو ببین عزیز دلم. بعد برو قدس‌زاده و بنی صدر رو برای من بیار. بعدش فرمودید که در آخر هم که بله اینا رو گفتید. حالا من یه دونه جوابای همه شما رو دادم و مقالطاتتون رو برای همه افشا کردم که وقتی میگم این همه شهدای حرب، شما میرید قدس‌زاده و بنی صدر رو نشون میدید. وقتی میگم که میگید چرا عفو نکرد جنایتکاران شاه رو، میرید پیامبر رو نسبت به ابو سفیانی که بت پرست بوده مقایسه میکنید. اینها رو دقت داشته باشید. ببینید عزیزم، من یه سوال دارم، شما جواب بدید. من یه دقیقه فکر کنم 2 دقیقه اضافه داشتم. بله بفرمایید. بله به حضورتون که اونجا سوالی که کردید حکومت میتونه تشکیل بده یا نه، من دارم به شما میگم که نمیتونه تشکیل بده، چون ایشون ذخیره آخر زمانی است. نمیتونه تشکیل بده. اگه میتونه تشکیل میداد. پس بنابراین نمیتونه تشکیل بده. بدون اذن الهی هیچ کار نمیکنه معصوم. شما حالا میگی میتونه، یعنی بدون اذن الهی بکنه. شما داری اذن الهی رو نادیده میگیری. این هم یک مورد. بذارید پلوی اون داعشی‌ها که قراره بیان بالا سر ناموس شما. بعدش مورد دوم گفتید که حالا من سوالی دارم. سوال من اینه، شما بگید ببینم، حالا اومدین این حکومت نابود شد، فرمودید زمان شاه فلان، زمان شاه قدم از پیچ شمرون، پل چوبی، شمال، جنوب، بغل هر مسجد یه شراب فروشی باز کرده بودن. یعنی خود این مؤیدی بود که برای این که داشتن دین رو نابود میکردن. و شما در قضیه هستید، بهتر از من میدونید. الان سوال من اینه، فرض کنید که الان این 400 میلیونی که شیعه شدن از 100 میلیون برگردن 300 میلیون محو بشن 100 میلیون، ولی شاه برگرده، پسر شاه برگرده. شما ترجیحتون نسبت به حکومت ولایت فقیه پسر شاه با 100 میلیون شیعه یا ولایت فقیه ظلم ستیز و مقتدر و دارای هژمونی و قدرت علمی است با 400 میلیون شیعه؟ شما به من اینو پاسخ بده. مغالطه و تفرم نرو. متشکرم. ببینین شما گفتین که اگه به شاه برگرده و اینا، تعداد شیعه ها رو که من خیلی متوجه نشدم که 400 میلیون و 100 میلیون اینا رو. خب ولی من حرفم گفتم، دوباره تکرار میکنم، حکومت غیر دینی خیلی بهتر از حکومت دینیه. چرا؟ چون ضرری که حکومت دینی به دین میزنه خیلی بیشتره. هر دو طاغوتن، هم حکومت دینی هم حکومت غیر دینی، هر دو طاغوتن، هر دو سرکش یا شیطان هستن. طاغوت به معنای سرکش یا شیطان. ولی حکومت غیر دینی ضررش برای دین خیلی کمتره.
شما گفتی که سران شاه و بعد فتح مکه اینا رو جواب دادی. خب آقای خمینی چرا سران شاه رو بدون محاکمه کشت؟ چرا؟ گفتین 300,000 شهید، 300,000 یار برای آقای خمینی بودن. خب اینا که اول انقلاب نبودن. 300,000 شهید در جنگ ایران با عراق کشته شدن. جنگ ایران با عراق 9 ماه بعد از انقلاب بوده، حداقل 9 ماه بعد از انقلاب بوده. موقع انقلاب در فرانسه که انقلاب پیروز شد بعد آمد ایران، خب یارش بنی صدر و قطب‌زاده و یار اصلیشون این سه تا بودن دیگه، بنی صدر، قطب‌زاده و دکتر یزدی. دکتر یزدی کتاب نوشت، بعد آمد بنی صدر که شد رئیس جمهور، قطب‌زاده شد رئیس وزیر امور خارجه و رئیس صدا و سیما شد. یک بار این بود، یک بار اونو، پستاش تغییر کرد. بعد بنی صدر، دکتر یزدی هم که وزیر امور خارجه شد دیگه. خب اینا بزرگترین یاراش بودن. من استدلال کردم، پس استدلال درستی کردم. 300,000 یاری که گفتی شهید شدن بعد از انقلاب بودن. بعد گفتی که صدام نجسه رو من گفتم، شما گفتی که استدلال من رو رد کردی. خب من گفتم که صدام نجسه جنگ میشه، شما گفتی جنگ نمیشه. خب ببین این حرف آقای خمینی چی بود؟ شاید من کامل نگفتم، الان کاملش میکنم. ببین حرف آقای خمینی صدور انقلابه. صدور انقلاب یعنی چی؟ یعنی که به مردم عراق تحریک کرد که ضد صدام قیام کنن. خب این 100% شورش 100% جنگ به وجود میاره. ببینین وقتی که صدام احساس کنه که خمینی داره تحریک میکنه مردم رو بر ضد خودش، بر ضد حکومتش و این حکومتش ممکن از دست بره، خب این جنگ میشه دیگه. قبول داری؟ خب جنگ گفتی در رکاب غیر معصوم، ما حدیث داریم جنگ مثل خوردن گوشت خوک و خونه، که شما گفتی چون حدیثی ما چی نمی‌کنیم. من به اون حدیث نمیتونم استدلال کنم. گفتی امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف ذخیره آخر الزمانه. سوال من عقلی بود. آقای خمینی با این یارا قیام کرد، آیا این یارها نمیتونستن یار امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف باشن؟ 100% میتونستن. خب یار وقتی که برای آقای خمینی تامین شد، چرا به همین یار برای امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف تامین نمیشه؟ عجیبه. گفتی شراب فروشی در زمان شاه، شراب رو شاه حلال نکرد، کرد. آقای خمینی شطرنج و زنبرون رو حلال کرد یا نکرد؟ خب شما شراب خورده بشه حرام باشه ولی خورده بشه، این گناهش بیشتره یا شطرنجی که نگاه به صفش، نگاه به فرج مادره، نگاه در همه جا داره قشنگ بازی میشه، و زنبرونی که فلس نداره داره خورده میشه. آقای خمینی اینا رو حلال کرد یا نکرد؟ خب این بدتر یا شراب؟ من نگفتم که محمد رضا شاه ملائکه بود، نه، فاسق بود، سگ داشت، سگ، عکس بازی کردنش با سگ هم هست. شاید کارهای خیلی کارهای دیگه هم میکرد، مشروب هم میخورد، ما در جریان نیستیم، شاید میخورد. حکومتش حکومت ظلم بود، ساواکش ظلم میکرد. ولی من میگم دین کمتر آسیب میدید. خود محمد رضا شاه در روز عاشورا مگه فلسفی تو مسجد روزه نمیخوند، گریه نمیکرد؟ عکس رضا شاه در زیارت حضرت امام رضا علیه السلام مگه نیست؟ مگه در حج نرفت رضا شاه؟ آقای خمینی حج رفت؟ عکسشو بیار. کو آقای خمینی زیارت امام رضا علیه السلام رفت یا نرفت؟ یک عکس بیار، یک سند تاریخی بیار. رفت یا نرفت؟ سوال. آقای خامنه‌ای حج رفت یا نرفت؟ نرفت. زیارت حضرت امام رضا علیه السلام آقای خامنه‌ای رفت، من این که قبول دارم. خب شما الان این جوابا رو بده، این کم حرفی نیست، هست میتونی جواب بدی؟ بعد شما استدلال میکنی که به ظالمی مثل نادرشاه، این نادرشاه چند تا بچه کور کرد، کشت، بچه خودش کور نکرد. خب این ظالمه. الان شما استدلال میکنی به حکومت این شخص، حتما یکم جلوتر بریم استدلال میکنی به حکومت آقا محمد خان قاجار هم استدلال میکنی. وقت من فکر میکنم تموم شد. نه یک دقیقه دیگه هم، چون ایشون تا 2 دقیقه ادامه داد. و این من یک استدلال دیگه میکنم. سواد آقای زورو فرصت شما تموم شد. 20 دقیقه شد دیگه. جناب دکتر بفرمایید. بله دوست عزیزمون طبق عادت خودشون از اون سوال معرکه‌ای که من ازشون کردم تفره رفت و راحت گفت که من نفهمیدم 100 میلیون یعنی 400 میلیون یعنی چی، بنابراین جواب نمیدم. خیر، ولی سوال به جای خودش باقی است. بعدش شما گفتید که درستش این بوده که آقای خمینی گفت شورش کنید علیه حکومت، و بله این درسته.
پس معلوم میشه جمله اولتون رو از خودتون بافتید که گفتید صدام نجسته. بله ایشون گفت ولی بازم دلیل نمیشه. الان 2 روز پیش رئیس جمهور اسلوونی در جلسه منافقین گفته که حکومت ایران و رئیس جمهور منتخب ایران جنایتکار و تروریستن. ما نمایندهشون رو خواستیم اعتراض کردیم. جنگ را نمیفته که عزیز، در اینا هیچ کدوم بهانه جنگ نیست. شما طرف صدامی، نه طرف کسی که 2 تا حرف زده حرفش هم حساب بود. بعدش گفتی شراب که حلال کرده که نگاه به فرج مادره. شما ببین عزیز دلم، من شما احمق که نیستیم. آیت الله خانساری همه احادیث شطرنج رو کار کرد روش و همه رو تحت ضعیف دانست. این درسته که یک ورزش فکری که اندیشه انسان رو تقویت میکنه، شما بگین نگاه کردن به شاه و وزیر و نمیدونم صفحه شطرنج نگاه کردن به فرج مادره. شعور خودت میپذیره همچین چیزی رو؟ قرآن کریم همچین چیزی رو میگه؟ عقل و قرآن. عزیزم اینجور حدیثا رو بذار فضربوها علی جدار، بذار کنار عزیزم، اینا رو نگو. بعدش هم میگی این بدتره یا شراب. یعنی شراب بهتر از اینکه شما برید شطرنج بازی کنید. ببین شما اصلا خود به خود به طرف سلطنتی، خود به خود طرف صدامی. ببین این که میگم صدام میاد بالا سرت خودت میاریش، شاه میاد بالا سرت خودت میاریش، داعش میاد بالا سرت خودت میاری. شما 10 تا کد دادی تا الان. من یک به یک اینجا یادداشت کردم، دوستان هم دارن میشنون، همه رو یادشون، من که خودم نمیگم. بعدش گفتید که سوال شما رو نفهمیدم. خب باشه، بهتر که نفهمیدید. بعد گفتید شاه رفت حج، آیا خمینی هم رفت حج؟ یعنی حج رفت ایشون حج واقعا شاه که آدم زناکار، شرابخوار، فاسق، بیدین، بی شرف، بی ناموس، وطن فروش که بحرین رو داد و رفت، کسی که تو پیاده‌روهای شیراز اجازه داد که ایتالیایی‌ها تحت عنوان تئاتر عمل زنا رو جلوی مردم انجام بدن، این رفته حج. برای شما مقبول؟ خمینی نرفته باشه، آیت الله مرعشی هم نرفت. حج امر واجبه، نه امر کلکسیونیکه. عزیز دلم اینا رو شما بفهمید. هرچند میفهمید اما خیال میکنید این چند تعدادی که اینجا هستن همه عامه هستن. خب بعد میگید استناد میکنید به نادرشاه، لابد بعدش هم میگید آقا جون من مثال زدم، من استنادم نادر نیست، استنادم نمیدونم آقا محمد خان قاجار نیست، استناد من مثاله. کسانی که بی سواد بودن این مدیریت رو داشتن. نادر در جنگ هند کاری که کرد، هند رو فتح کرد، شترها رو اون کار آتش روشن کرد، اینا رو همه میدونن، اینا نابغه نظامی بود با اینکه هیچ سوادی هم نداشت. در عصر خوش دار مثال میزنیم عزیزم، هر چیزی رو نگیر خنجر کن، خیال کن و بلدش کن، بگو این کافر، این طرفدار فلان، این ضد ائمه اطهار، این فلان. اینا رو نگو عزیز دلم، همه دارن میبینن میفهمن. اما سوال منه که جواب ندادی. یه سوال دیگه ازت میپرسم. تا حالا 8 تا سوال منو جواب ندادی، 8 تا سوالی که ازت کردم جواب ندادی. سوال آخرم از شما اینه آقا عزیزم، حالا حکومت دینی بره، حکومت داعش لاجرم بیادش توی مرزها و بیاد بالا سر شما باز هم همین حکومت داعش رو که اومد بالای سرت، کما اینکه بالا سر نوامیس مردم توی موصل و سوریه هم رفت، آیا این حکومت داعش رو ترجیح میدی یا حکومتی که امنیت رو آماده کرده که شما تو فضای مجازی بتونید بهش فحش بدید، بتونید بهش نقد بکنید، بتونید زیر سوال ببریدش و آزاد و راحت و امنیت هم داشته باشید؟ به من این سوال جواب بده، همین رو جواب بده، بذار همه ببینن. شما ببین عزیزم، بی‌ناموسی و حضرت علی فرمود که شرک کم کم میاد توی قلب آدم. شما همون جوری شدی الان. شما الان بی‌ناموسی رو داری ترجیح میدی، شراب رو به شطرنج داری ترجیح میدی و سلطنت و صدام رو داری ترجیح میدی. بنابراین کارت بیخ پیدا میکنه. شما با این اندیشه نمیتونی اسلام داشته باشی. اسلام شما زیر سواله، برای اینکه اصلا نمیخوای هیچ کدوم از حدود اسلامی جاری بشه، هیچ کدوم از احکامش جاری بشه. اینو از شما میپرسم، شما الان داعش بالا سرت باشه راضی تری یا ولایت فقیه باشه، در حکومت جمهوری اسلامی شهروند باشی؟ اینو برای من روشن کن. حرفی نداره. ایشون پرسید که شما به سوال دکتر پاسخ بدید. بله من سوالاتشو جواب دادم. ایشون میگه 8 تا سوال جواب ندادی، عجیب غریبه واقعا.
بعد نسبت‌های ناروا هم به من میزنه. ببین این حکومت دینی رو گفته داعش رو تو ترجیح میدی بر حکومت دینی. من بر داعش رو بر ولایت فقیه گفتم من داعش رو قبول ندارم. خب داعش هم بده. خب هر دو طاغوتن. ضرر حکومت دینی بیشتره، آسیبی که میزنه بیشتره. خب الان میگه تو در فضای مجازی امنیت داری. خب ما اعتقاداتمون دین نابود شد در این حکومت، مردم اعتقادشون از دست دادن. ببینین الان شما همه ایرانی‌ها رو بزن بکش، ولی همه رو طوری کن که همه از دین زده بشن. کدوم بدتره؟ کشتار بدتره یا دینشون از دست بره؟ بی‌اعتقادی نسبت به دین، 100% بی‌اعتقادی نسبت به دین. خب چند نفر خودش هم قبول داشت که مسیحی شدن، زرتشتی شدن، نمیدونم چی بی احترامی که به اهل بیت علیهم السلام، فحشایی که به اهل بیت علیهم السلام میشن داده میشه تو ایران خیلی زیاده. بعد گفت شراب رو نمیدونم به شطرنج ترجیح میدیم. من گفتم شراب اونجا خورده میشد ولی حرام بود، شطرنج اینجا حلال شد. گفت در قرآن ببینین حدیثش اینه. ببینین من حدیث رو در تفسیر سوره حج آیه 30 وجتنب الرجس من الاوثان وجتنب قول الزور. خب رجس من الاوثان رو امام علیه السلام فرمود بت‌های پلید شطرنجه. خب این در قرآن هم اومد، این تفسیر اهل بیت علیهم السلام دیگه. خب کافی شریف جلد 6 صفحه 435 و من لا یعذر الفقیه هم هست، جلد 4 صفحه 58. خود در قرآن هم اومد. ایشون گفتش که فلانی گفتش تمام احادیث شطرنج ضعیفه. انشالله که ایشون یک فرصت دیگه باشه در مورد شطرنج ما بحث کنیم و بفهمه که احادیث شطرنج ایشون میگه ضعیف، کافی شریف ضعیفه. اصلا عجیب غریبه، واقعا ایشون عجیب غریبه. بعد من استدلالای دیگه خودم رو الان مطرح میکنم. ببینین حکومت وقتی به آخوندا نرسیده، اطرافیان این آخوندا چه کار میکنن؟ خب حالا وای به اون روزی که حکومت به دستشون برسه. خب از این موقعیت استفاده میکنن یا نمیکنن؟ باعث آبروریزی دین میشن یا نمیشن؟ میشن دیگه. خب یک استدلال دیگه، ببینید کسانی که حاکم هستن فریبکاری، ناراستی، دروغگویی از لوازم اولیه کار و شغلشونه نیست؟ نمیتونن بدون دروغ کارشون رو بگذرونن، مجبورن، بعضی وقتا مجبورن. خب وقتی یک روحانی میاد این پستو میگیره آیا فاسد نمیشه؟ دیگه راستی رو باید بذاره کنار دیگه، نباید بذاره؟ خب وقتی این فاسد شد، این دروغ گفت، مثلا کارهای دیگه کرد، مردم از این انتظار چی دارن؟ انتظاری که دارن چیه؟ خب شما بفرما. بعد یک نامه ای آقای پسندیده برادر آقای خمینی به این نامه تاریخیه، خب زد به آقای خمینی در سال 62. خب چی گفت در این نامه؟ وقتی ما و مصدر کار شویم، اگر کارها مطابق خواست مردم نباشد، همه نفرت متوجه ما خواهد شد و در نهایت اسلام ضرر خواهد دید. خب آیا این حرفش درسته یا غلط؟ اینی که دیگه من نمیگم که، برادر آقای خمینی داره به آقای خمینی میگه. خب شما بعد یک جای دیگه این نامه 2-3 صفحه است، شما وصیت‌نامه می‌نویسید، برادر آقای خمینی به آقای خمینی میگه شما وصیت‌نامه می‌نویسید و برای خود جانشین تعیین می‌کنید، پس چرا یک باره اسمش را نمی‌گذارید سلطنت اسلامی به جای جمهوری؟ مگر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جانشین توی وصیت‌نامه تعیین کرد؟ جز اینکه امیرالمومنین علیه السلام رو که معصوم و منتخب الهی بود به مردم عرضه داشت. شما کدام معصوم رو در اطرافتان میبینید؟ خب شما این حرف من نیست، حرف کسی دیگه، برادر آقای خمینی است، کسی هستش که بالا سر آقای خمینی بود. وقتم تموم شد، 20 ثانیه فرصت بده. خب آقای خمینی مگه نبود؟ مگه برادرش سرپرستش نبود؟ مگه شاه آقای خمینی رو گرفت، برادرش نرفت پیش شریعت مداری و دیگران مراجع گفت مرجعیتش رو امضا کنین، نجاتش نداد؟ خب همین برادرش سال 62 چنین نامه‌ای رو زده. منکر این نامه رو؟ جواب فرصت شما تموم شده. جناب دکتر بفرمایید. بله
ایشون بازم به سوال من پاسخ نداد که گفتم داعش بیاد بالای سرت و وقت ترجیح چی رو میدی. بازم فرار کرد و متاسفانه ما با شخصی مواجهیم که به سوالات اساسی موضوع پاسخ نمیده و دائم داره تفره میره. در ثانی ما بحثمون رو یادآور بشم، شما خوب بود ادمین محترم تذکر میدادید برای اینکه ما داریم برای مبانی مشروعیت نظام اسلامی داریم مناظره میکنیم، نه اینکه آقای خمینی حج رفت یا نرفت، نه اینکه نمیدونم آقای فلانی به فلانی. اتفاقا می‌خواستم بگم یه طوری از تذکر بدید به ایشون، داره کاملا اصلا یه طرفای دیگه میره و میگه 3 تا دلیل آوردم. ببینید من عرض کردم شما فرمودن که بله اطرافیان آخوندها دلیل اولشون میان تو حکومت باعث آبروی اسلام میشن. نه عزیزم، چرا باید باعث آبروی اسلام؟ مگه آیت الله رئیسی باعث آبروی اسلام شده؟ مگه آقای خمینی باعث آبروی اسلام شد؟ بلکه آبرو و حیثیت اسلام رو اینها بالا بردن. باعث آبروی اسلام آقای شریعت مداری بود که هیچ کاره بود، کنارش گذاشته بودن که به قطزاده پول داد که بمبگذاری کنن تو بیت امام. اینجوری نفرمایید. باعث آبروی اسلام آقای شیرازیه که توی لندن نشسته اونجا ماهواره در اختیارشه. باعث آبروی اسلام آقای الله یاری که تو واشنگتنه. ببینید اینها رو نگید عزیز دلم. بعدش فرمودن که ببینید من یکی به شما پاسخ میدم ولی شما به یه سوال منم پاسخ بدید. فرمودید که حکومت بدون دروغ نمیشه، باید حتما دروغ بگید و فاسد، بنابراین آخوند نباید حکومت داشته باشه. مگه آخوند حکومت نداشته باشه نمیتونه دروغ بگه؟ مگه قبل از اینکه حکومت داشته باشه آخوندها رو متهم به خالی بندی، خرافه‌پرستی، دروغگویی چه نمی‌کردن؟ بود دیگه عزیز دلم. حالا آقای خمینی، آقای خامنه‌ای رو شما یه دونه دروغش رو به من نشون بده. آقای خمینی رو یک دروغشو، با اینکه اینا بحث اساسی ما درباره مشروعیت نیست. مشروعیت نظام از ایدئولوژی حسینی ناشی میشه. مشروعیت نظام از راهپیمایی‌های 4 میلیونی عاشورا و تاسوعا در تهران که 4.5 میلیون اون موقع بیشتر جمعیت نداشت ناشی میشه. مشروعیت اسلام از 10,000 شهید از 17 شهریور، از قیام 42، از کفنپوشان ورامین ناشی میشه. عزیز دلم مشروعیت اسلام از آیه اولوالامر ناشی میشه. مشروعیت اسلام از عقل و وحی ناشی میشه. مشروعیت اسلام همین بس که اگر که کسی پشتش نبود، اگر کسی جان فدای آقای خمینی و اهدافش نمیکرد، شما میگید قبلش نبودن، قبلش بودن آقا. یا عکساش هستش بکنید. عاشورای سال 1357 از میدان امام حسین تا میدان آزادی جمعیت موج میزد به طور فشرده. این قبلش هم بود عزیز دلم. بعد میگید آقای فلانی اگر این همچی یارانی داشته باشه اونم میاد حکومت تشکیل میده. عزیز من خب نداره. آقای خمینی داشت یک برهه، یک فرد مجتهد عالی قدر جامع شرایطی برای اصلا مسئلهش هم شاه نبود، مسئلهش نظام حکومت سلطنتی این میراثی بود که من و شما رو کرده بود برده. من و شما میشدیم میراث یک حاکمی که با حکومتش با کودتا شروع میشد و بعدم با کودتا ختم میشد. ما برده بودیم. حالا شما آزاد هستی که فریاد بکشی اینجا نقد بکنی، این بده. اینو حکومت اسلامی به شما داد. بنابراین حکومت اسلامی مبانی شرعی و مشروعیت عقلی و وجاهت و حتی مسیپالیسی داره از دیدگاه ژئوپلیتیک سیاسی و اصلا نمیشه ردش کرد، در حالی که حکومت فرانسه این مشروعیت رو نداره. یه انقلاب داشت فقط. حکومت انگلستان نداره، با کودتای کرامول رفت به طرف تثبیت حکومت. حکومت آمریکا نداره، اونا با یه قیام یا انگلیسا رو ریختن بیرون بعد فلان. الان استرالیا، کانادا که اینقدر برای شما قد علم میکنن، گردن میافرازن، هنوز تحت ولایت ملکه لندن هستن. شما دارید مشروعیت نظام حکومت اسلامی رو زیر سوال میبرید. اتفاقا اسلام با این معانی که داره، نظام اسلامی مشروع ترین حکومت همه تاریخ بشریته. نه شما، هیچ کس نمیتونه زیر سوال ببره. هم انتخابات داره، هم شهید داره، هم ایدئولوژی داره، هم تاریخ داره، هم نقل و عقل و وحی پشتش ایستاده، هم مجتهدین و مسلمین و علمای عالی قدر پشتش ایستادن. حالا 4 نفر مخالف باشن، اگر حرفشون برو داشت و حرفشون مردمی بود، مردم میرفتن دنبال اونا.
امروز مردم روشنن، مثل 1400 سال پیش اعراب نیستن عزیز دلم. امروز تو هر خونه 3-4 تا لیسانس نشسته. متشکرم. چشم. خسته آقای زورو شما لطفا از بحث خارج نشید، توجه کن به حرف من. ما مناظرمون بر سر مشروعیت، ببین بحثمون در مورد مشروعیت، خب مشروعیت حکومت اسلامیه. حالا با اشخاص چرا میسنجین شما بیا اول اصل رو نگاه کن، جواب برسین، بعداً بیاد با اشخاص بسنجینش. ببینین فقط به من تذکر دادن درست شما نیست. حکومت اسلام ببینین ایشون آمد به من چی گفت؟ به من گفت صرفاً عقلی. خب بذارین منم حرف بزنم دیگه. ایشون گفت صرفاً عقلی، ولی خود تایم اول اومد حدیث فرجه الاروات حدیث نا را آورد. ببینید خروج از بحث، ایشون اول خودش خروج از بحث نکرد، بعد اومد احادیث شطرنج و گفت فلانی شما قبل شروع کرده بودید جف رو علوم غریبه و اینا رو آورده بودید، قبل شما شروع کردید، اول شما بحث شروع کردید. بازم اینم یکی از دروغ‌های شماست که دارید نسبت خودتون رو به من میدید. خواهش می‌کنم این کارو نکنید. الان به من گفته که الان به من گفته دروغ آقای خمینی رو مشخص کن. من جواب باید بدم یا نباید بدم؟ جواب باید بدم دیگه، نباید بدم؟ عزیز دل من، شما الان پرید یه شاخه دیگه. ببینید به جای اینکه دائم داری از جواب درست فرار می‌کنی، دائم شما سوال نکنید. شما الان سوال کردم شما نداری هیچی بگی، با اینکه خودت دروغ در مورد آقای خمینی گفتی فلان فرد نجسه. برو اول ببین چی گفت، بعدم بیا. این دروغ بود عزیزم. آقای خمینی اون موقعی که سخنرانی کرد و گفت ای ملت خوابه شورید بر این رهبران جاهل، من یادم، من 60 سالم عزیزم. آقای خمینی نگفت آقای خمینی اسم نجس نبرد عزیزم. من اسم نجس قسم میخوری؟ من قسم میخورم نبرد. من ندیدم حداقل. من اینجوری مناسبه میشه که ایشون با قسم آیه به دلیل برسه. آقا جون شما داری همش تفریحید. ما مبانی مشروعیت انقلاب اسلامی تا حالا یک کلمه نداشتیم. من 8 سوال کردم بر اساس مبانی مشروعیت انقلاب اسلامی، یکیشم پاسخ ندادی. دائم داری کار میکنی. آقای دکارت نوبت من این هست یا نیست؟ اجازه بدین من داشتی با اون صحبت می‌کردی، یعنی من فهمیدم نباشه، حقت ثابت باشه. داشتی با اون آقا صحبت می‌کردی و دیدم دروغ‌هایی رو راجع به من دارید میگید و چیزی رو که خودتون شروع کردید و گفتید راجع به ائمه ها و علم غیبشون و فلان و اینا دارید به من نسبت میدید. من وارد شدم. الان نوبت من هست یا نیست؟ جناب دکتر ولی خودتون صحبت کنید، صحبت نشید. خب من جواب بدم الان. بفرمایید آقای. خب ایشون میگه که داعش بیاد بالای سرت. 25 دقیقه. خب باشه. ایشون میگه داعش بیاد بالای سرت. خب داعش بیاد بالای سر من دفاع در خطر مالی و جانی واجبه. در خطر بودن اصل بیضه اسلام هم وقتی که باشه واجبه. وقتی که به ناموس من میخواد تجاوز بشه دفاع واجبه. خب بعد اگه کشته بشم هم که شهیدم. بعد در خطر بودن اصل بیضه اسلام یعنی چی؟ یعنی حاکم بخواد منو مسیحی کنه، من قیام اینجا دفاع واجبه. اما جهاد در رکاب غیر معصوم حرامه. بعد گفت شریعت مداری رو ایشون آورد مثال زد، گفتش که اون واقعی اعترافش برای بمبگذاری. خب اگه این اعتراف درست بود چطور آقای منتظری بعدن تو خاطراتش گفتش که یکی از فامیلاش بهش خبر داده که این اعتراف قطبزاده برای آقای شریعت مداری ساختگی بوده. یعنی سید احمد خمینی آمده به شریعت مداری گفته تو این به قطبزاده گفته که تو اعتراف کن و توی اعتراف حرف آقای شریعت مداری هم بگو، ما از آقای خمینی برات عفو میگیریم. خب اینو که دیگه شما نمیتونی انکار کنی. گفتی دروغ آقای خمینی. خب آقای خمینی توی بهشت زهرا سلام الله علیها، حضرت زهرا سلام الله علیها آمد چی اول انقلاب گفتش که ما آب و برق و گاز رو مفتی میکنیم، مجانی میکنیم، اتوبوس رو مجانی میکنیم. خب بعد از اون انجام نداد. این وعده دروغ میشه یا نمیشه؟ وعده دروغ دیگه. اگه من اشتباه میکنم شما بفرما اشتباه میکنید. آقای خمینی در فرانسه گفتش که ما حکومت نداریم. ازش حتی پرسیدن که فرض کن الان تو
قیامت پیروز بشه. چه کسی میخواد حکومت کنه؟ آیا نگفت که همین رفیقمون آقا موسی، یعنی منظورش موسی صدر، آیا این حرفو نگفت؟ خب این شخصی که خودش گفتش که من میرم تو حوزه، بعد آمد حکومت، رئیس حکومت شد، این چیه؟ این دروغ، وعده دروغ است. چی است؟ شما به من بگو. اگه دروغ نیست شما به من بگو، من یاد بگیرم. من میخوام از شما امروز یاد بگیرم. اگه من دروغ میگم بگو اصلا اصل ماجرا دروغه. خب این که شطرنج حلال میشه حرام میشه، این بدعت گذاشتن، این بدعت خودش یک نوع دروغی که به اهل بیت علیهم السلام نسبت داده میشه. آقای خمینی میاد میگه 22 بهمن ماه یوم الله، 17 شهریور یوم الله است. خب در احادیث شریفه فقط 3 روز یوم الله هست. شما بزنین توی اینترنت گوگل بزن ایام الله در احادیث. خب 3 روز بیشتر نیست. یکی روز قیامته، یکی روز مرگ انسانه، اگه اشتباه نکنم الان بر اساس ذهنمه ولی میتونم برات بزنم بیارم. 3 روز بیشتر ایام الله نیست. آقای خمینی میاد میگه که 22 بهمن 17 شهریور ایکس ایگرگ یوم الله است. خب این نسبت دروغ به اهل بیت علیهم السلام دیگه. وقتی که ما این چیه؟ شما بگو. اگه من اشتباه میکنم مثلا شما بگو. بعد گفتیم مشروعیت اسلام از راهپیمایی ثابت میشه. از راهپیمایی اگه ثابت میشه، آیا مشروعیت نباید ملاک مشروعی بودن یک چیز ثقلین باشه؟ ما حدیث ثقلین رو قبول داری یا نداری؟ گفتش که قرآن کریم، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود که قرآن کریم و کلام اهل بیت علیهم السلام از هم جدا نمیشن. شما برای مشروعیت یک چیز ملاکت باید قرآن کریم و کلام اهل بیت علیهم السلام باشه، نه اینکه زیادی طرفدار باشه که آقا ریختن تو خیابون. زیادی طرفدار مگه معاویه در صفین زیاد طرفدار زیاد نداشت؟ خب اگه زیادی طرفدار ملاک مسیحی‌ها الان بیشتر از ما هن، سنی‌ها بیشتر از ما هن، 10 برابر ما هن دیگه. من اشتباه میکنم تو بگو 5 برابر نیستن؟ خب زیادی طرفدار. مگه آیه قرآن نیست که لا یستوی الخبیث و طیب ولو اعجبک کثرت الخبیث؟ خبیث با طیب مساوی نیست اگرچه کثرت خبیث تو رو به شگفت آورد. این آیه قرآنه. شما میگی ریختن تو خیابون ملاکت برای درستی این انقلاب ملاک نیست. مشروعیت از آیه اولوالامر گفتی. خب این آیه اولوالامر یا وقتی که تبعیت از اولوالامر رو در کنار پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و خداوند متعال قرار میده، طبق احادیث، تفسیر احادیث، تفاسیر اهل بیت علیهم السلام، اولوالامر خاص اهل بیت علیهم السلامه. یعنی تو خودت رو با این منطقت زیر سوال بردی. اولوالامر خاص اهل بیت علیهم السلام، تو میخوای کسی دیگه هم داخل اهل بیت داخل اولوالامر کنی؟ واقعا عجیبه. بعدش من دوباره میگم ما حدیثش، چون خودت هم فرج و الاراوات حدیث را آوردی، من میگم خب این حدیث رو حتما شنیدی. لا یقاس به آل محمد من هذه الامه احد. آل محمد علیهم السلام هیچ کس از این امت قابل قیاس هم نیست، عقلی هم هست. آل محمد با ما قابل قیاس نیستن. جناب زورا فرصت شما تموم شده. من یک دقیقه نیم دقیقه جناب فرصت بدین. خب هیچ کس از این امت نیم دقیقه، هیچ کس از این امت با آل محمد قابل قیاس نیست. آقای خمینی میگه که ولی فقیه همون ولایت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو داره، همون جایگاه، همون اختیارات رو براش قائل میشه. شما به من جواب بده که این چیه؟ تموم. جناب دکتر بفرمایید. چشم. خیلی متشکرم. ایشون میگه داعش اگر بیاد کشته بشم شهیدم. نه عزیزم، به درک اسفل من النار هستی، چون حکومت اسلام ترجیح ندادی به داعش و خودت خواستی داعش بیاد، داعش رو ترجیح دادی. بنابراین شما به درک اسفل من النار خواهی رفت، ناموست هم بعدش داعش کارشو میسازه. این رو بدانید. بی‌ناموسی یک سبک زندگی است که از اعماق روح شرک بیرون میاد. نکته دوم، فرمودید جهاد در رکاب غیر معصوم حرامه. ما جهادی نکردیم هنوز. جهاد به اذن معصوم قبول داریم حرامه، اما دفاع حرام نیست، دفاع واجبه. این هم باز جواب شما. فرمودید رفع قطب‌زاده که دروغ بوده و گفته که نمیدونم آقا شریعت مداری فلان. شما بعدش هم گفتید که اینطور نبود. شما میتونی انکار کنید؟ بلکه میتونم انکار کنم. شما از کجا میدونی رفع قطب‌زاده فلان؟ شما تو دلش بودی. شما دائم حرفای من اندی میزنی، باید سند برای حرفت داشته باشی. این هم نکته دیگه. همون اینکه یادآوری بشم که همه این حرفا خارج از داستان مشروعیت نظام اسلامی است. بعدش فرمودید خمینی در بهشت زهرا، دارید دروغ خمینی رو میگید. خمینی در بهشت زهرا گفت ما آب و برق رو مجانی میکنیم. نه خیر عزیزم، خمینی این چیزی نگفت.
دولت بازرگان این کار رو کرد، به وسیله آقای امیر انتظام در روزنامه انتشار پیدا کرد. بعد خمینی در یک سخنرانیشون تایید کردن و گفتن نه تنها این کار رو میکنیم بلکه انسانیت شما رو هم افزایش میدیم. کاری بود که دولت بازرگان، شما نمیدونید، اصلا هیچ چی رو اطلاع ندارید، شما افکارتون تحت تاثیر شایعات مجازی است. تو مجازی هم این حرفا رو میزنن. نکته بعدی گفته آقای خمینی گفته ما دایه‌دار حکومت نیستیم. بله، ولی فقیه حکومت میخواد چیکار؟ ولی فقیه اونجا نشسته مواظب کسی خیانت نکنه. ولی فقیه ماده 110 قانون اساسی حدود و قصور و وظایف پیداست. حکومت رئیس جمهور داره، حکومت وزیر داره، وکیل داره، پارلمان داره، داستان داره برای خودش. شما چی میگید بین حکومت و حاکمیت شما باید فرق بذاری؟ اینا رو برو یاد بگیر، بعداً بیا نقد بکن. بعد گفتید حرام، شطرنج حرامه. نه عزیزم، شطرنج با اون قیودی که حضرت آیت الله خمینی گفت که قمار نشه فلان نشه، نه تنها حرام نیست بلکه به نظر من مستحب هم هست، چون مفید ذهن، مفید اعصاب، مفید تفکر و این چیزی نیستش که حرام باشه. شما اگه سندم بیاری بگی این به معصومه، داری تهمت میزنی به معصومه، مگر اینکه اخباری باشی و هر چیزی که میاد بگی این رو باید توجه داشت. احتمال هم داره که اخباری باشه. بعد گفتید 17 شهریور خمینی یوم الله گفته. نه عزیزم، برو تو بله یوم الله، شما برو ببین تو احادیثی داریم که ایام بزرگ مثلا قوم عاد و ثمود یوم الله بوده، روز عذابشون. روزهای نعمت رو میگن یوم الله. 17 شهریور خودش نعمت عظما بود برای انقلاب اسلامی. پسر حضرت آقای خمینی وقتی که شهید شد ایشون فرمود از الطاف خفیه خداست. پس بنابراین چنین حضرت ابراهیم رها شد از آتش، این یوم الله بود. نوح از کشتیش نجات پیدا کرد، یوم الله بود. قوم نوح اونجوری شدن، یوم الله بود. ببینید فیض کاشانی میگه میان این دیدگاه اختلافی نیست که نعمت‌هایی که به مؤمن در حکم عذاب و کافر میرسه اینها همشون میتونن ایام الله باشن. ببینید فلاسفه و حکما حرف‌ها زدن در این باره، شما چیزی را خودتون نبافید هر چند که اخباری هم باشید. بعدش میگید آیا مشروعیت نباید قبلش باشه؟ نه با راهپیمایی ایجاد نمیشه، با فلان نمیشه. آقا جون اینا رو میدونم، ولی بنده داشتم جواب شما رو میدادم که فرمودید که آقای خمینی کیو داشته. من نمیگم که اینو، بله اگر این راهپیمایی این جمعیت 4-5 میلیونی هم در کنار قرآن باشه، در کنار پرچم اسلام باشه که پرچم جمهوری اسلامی ایران همون پرچم امام زمان است و روزی به ایشان تحویل خواهد شد. یک پرچم مستقل نیستش که طغیان باشه. طاغوت پرچمی است که در عرض پرچم امام زمان بخواد باشه، نه در طول آن. دقت بکنید، اینطوری نیست که شما فکر کردید. پس بنابراین زیادی طرفدار در زیر پرچم امام زمان حتما ملاک هست، حتما ارزشمنده. بعدش فرمودید که آقای بله این هم فرمودید که اولوالامر خاص ائمه است. نه عزیزم، داره میگه اولوالامر منکم. اگر اولوالامر خاص ائمه اطهار بود میگم اولوالامر منا. ببینید وقتی میگه اطیع الله و اطیع الرسول، این رسول که میگه یعنی ائمه، یعنی رسول اکرم، یعنی امام علی، یعنی امام حسین، یعنی امام حسن الی امام الزمان. و اولوالامر منکم میگه از شما، نمیگه منا اهل البیت. یه خود دقت کن. بعدش میگه که میخواید وارد اهل بیت کنید. نه عزیزم، وارد اهل بیت نیست. چون وقتی میگه پیامبر یعنی همه اینها، انسان 250 ساله. بعدش میگه خمینی میگه ولایت فقیه همون اختیارات رسول الله رو داره. بله که داره، برای اینکه رسول الله 72 ضرب شلاق برای شرابخوار میزد، ولایت فقیه نمیتونه بیشتر بزنه نمیتونه کمتر بزنه. بگیم حالا ولی فقیه اختیار 50 تا بزنه. خب این حرف احمقانه است عزیز من. ولایت فقیه همه کارهایی که رسول الله کرد و اختیار داشت و انجام داشت در سیرش و عملی شد و در تاریخ اومده، نه در علم نبوتش، اونا رو که بر ما پوشیده است، همه اون اختیارات رو داره. عقلاً. چرا عقلاً؟ برای اینکه وقتی خب یه کسی دزدی میکنه، یه کسی جنایت میکنه، باید قصاصش کنن. خب جوری دیگه ای که قصاص نمیکنن، همون جوری که پیامبر دستور داده قصاص میکنن. متشکرم. من نیم دقیقه مون میذارم برای بعدم. خیلی ممنونم جناب دکتر. آقای زورو بفرمایید. خسته نباشید. ببینین شما گفتید که آقای خمینی حاکمیت نداشت و حکومت و حاکمیت با هم فرق دارن و بعد ساختار داره، رئیس جمهور حاکمه. خب این رئیس جمهور حکم تنفیذش با کیه؟
اینو جواب بده. حکم تنفیذش با آقای خمینی بود یا نبود؟ آقای خمینی فرمانده کل قوا بود یا نبود؟ مگه تو فرانسه نگفت من میرم تو حوزه؟ نگفت بر همین رفیقمون آقا موسی ازش پرسیدن اگه تو قیامت پیروز بشه چه کسی میخواد مثلا حاکم بشه یا ولی فقیه بشه؟ اونجا که تو فرانسه که حرف از ولی فقیه نزد، گفت چه کسی مثلا میخواد در دست بگیره کارا رو؟ گفت همین رفیقمون آقا موسی. این دروغ نیست؟ خب بعد جناب زورو میخوام جناب زورو معذرت میخوام، ببینید جواب همه چیزاتون رو دادم. بیاید برید سراغ مشروع نظام رو ببرید زیر سر. دو روز این گفتم بهتون هر چی رو گفتید جوابتون رو دادم. آب و برق مجانی بود جوابتون رو دادم. اونها رو ثابت کن. از اینا بگذریم، ولش کن، برو سراغ مشروعیت. چون شما اصلا داری فرار میکنی، تو حاشیه هستی. شما اصلا در باب مسئله روی که در جریان نیستی، همش تو حاشیه هستی. هر کدوم جواب میدن داری میاری. نوبت شما در این مناظره نیست. ایشون دائم از جواب تفره میره، دائم هم حاشیه میره. مگه تو این موضوع نکردی؟ مگه این حرف تو نبود؟ ایشون چند جناب زورو گفتن جوابش بدم. اگه چند تا دیگه بدن تموم میشه مناظره. اجازه بدین. ببینیم مناظره کردن یا حالتی چله پریدن پیدا کرده. از اصل موضوع احساس میکنم دور شدیم. بحث ما بر سر چی بود؟ مشروعیت حکومت اسلامی قبل از ظهور. بحث مبانی عقلانی هم بود. سر همین بحث کنید. چرا این ورانور میری؟ خب ببینین الان من جوابشونو دارم میدم دیگه، نمیدم؟ ببین اصلا من میگم کار به این سوال جواب کار به سوالات جواب شما ندارم. اصلا میگم ما از موضوع خمینی بنده یکی جوابشو دادم و نشون دادم ایشون اطلاعات نداره اصلا از آب و برق مجانی. الان رفت تو دو تا دیگه بخوام جواب بدم میرم دو تا دیگه. بذارید برید آقا رو اصل بحث کنید. شما جواب ندادید که من مبانی مشروعیت نظام اسلامی رو گفتم، شما ردش کن. شما دارید فرار میکنی از سوالات من و بهت هم پاسخ دادم. یکی از شما الان نوبت من هست یا نیست؟ مبانی مشروعیت پاسخ بده عزیزم. هی بخوای حاشیه بری تا فردا طول میکشه. نوبت من هست یا نیست؟ پس من تو نوبت من ولی آقا دایره نرو. من حق دارم به هیچ اینا جواب ندم، اما دادم تا الان جواب‌های شما رو دارم. ولی الان مانع میشم. شما نوبتت هست، اما دارم مانع میشم دوباره این راه ما رو نکشی. اگه میخواین راه ما رو بکشی آقا شما برو الان همین باخت و شکستی که داری تا همینجا همین رو بسنده کن به کارت. حاشیه نرو عزیز من. از الان بعد تو 45 حرف نزنیم من صحبت کنم. خوبه؟ آقا حاشیه نرو، من دارم تذکری حرف میزنم. باشه حاشیه نمیرم. ببینین بله مبانی صحبت کن. اون رفت مکه رفت دروغ گفت و اون فلان ببین تا 45 پس سکوت کنین لطفاً. مراقب زمان. ببینین بسم الله الرحمن الرحیم، انشالله که دیگه تو حرف من کسی نیاد. ببینین من گفتم ایام الله 3 روزه، شما گفتی که نمیدونم روز چه میدونم در مورد نوح علیه السلام صحبت کردی، اما پیامبران گفتی که فلان روز جناب زورو ببخشید. بله جناب زورو ببخشید. بس اصلا نبری سر ایام الله و فلان اینها. من تمام صحبتم اینه. ما موضوع مناظرمون چیه؟ ببینید من جواب این حرفای ایام الله رو بدم میرم دیگه. اجازه بده اول شما اجازه بده ببین اول شما شروع کردی جناب دکتر پاسخ داد. الان اجازه بده من صحبتمو بکنم. ببین شما اول شروع کردی 5 دقیقه تو بعد دکتر صحبت کرد، درسته؟ الان پس مساوی هستید. نه دیگه ببین مگه نگفت تو دروغ آقای خمینی رو بگو؟ ایشون گفت تو دروغ آقای خمینی رو بگو من ایام الله گفتم. ایشون گفت تو دروغ آقای خمینی رو بگو من ایام الله گفتم. الانم میخوام از روی حدیث بگم ایام الله بگو. خب دروغ گفتم ایشون ایام الله. الان 41 تا 46 من صحبت کنم. شما آب و برق مجانی رو گفتی، بنده جوابتو دادم. اگه میخوای تو فردایی بحث رو ادامه بدی اینا به درد صحنه پیرزن میخوره، به دردش میان سبزی کار کنن با هم حرف بزنن. شما وقت همه رو گرفتی روی آقا جون ولش کن، برو سر مبانی مشروعیت. باش برو سر مبانی مشروعیت. من زمان شما رو حفظ میکنم. ایام الله برو سر مبانی مشروعیت. من میدونم من برو سر مبانی مشروعیت بیرون کن.
بگو ایام الله رو بگو بعد برو خب سراغ باشه. مشروعیت. ببینید خوبه؟ ایام الله ببینید تفسیر اهل بیت علیهم السلام جلد 7 صفحه 340 و آدرس زیاد داره. و ذکر کن به ایام الله علی ابن ابراهیم رحمت الله علیه نقل میکنه روزهای خدا 3 روز است: روزی که قائم عجل الله تعالی فرجه الشریف قیام میکند، روز مرگ و روز قیامت. بعد در مورد اولی الامر صحبت کرد. ببینید تفسیر هستش، تفسیر اهل بیت علیهم السلام جلد 3 صفحه 244. مراد از اولی الامر امامان از نسل امیرالمومنین علیه السلام و فاطمه سلام الله علیها تا قیامت هستند. پس این حرفش رد میشه. بعد من نامه در مشروعیت میخوام صحبت کنم. نامه تاریخی برادر آقای خمینی به آقای خمینی رو میخونم. بسم الله الرحمن الرحیم. در تاریخ 15 مرداد 62 ناله ها از هر سو به گوش میرسد و نفرینش به ارباب عمایم عالمی رو گرفته است. بر اساس آنچه هر روز مشاهده میکنیم و آن چیزهایی که به گوش ما میرسد و خودمان احیانا در جریان آن قرار میگیریم، مردم هر ساعت دست به آسمان دارند و آرزوی بازگشت اوضاع گذشته را میکنند. نامه سال 62 زده شده. آیا این ناله ها را شما میشنوید یا ماشاءالله با حصاری که دور شما کشیدند شما هم حکایت آن چوپان را دارید که گرگ به گله‌اش زده بود ولی او بیخبر مشغول دوشیدن میش مورد علاقه‌اش بود و هیچ از جای نجنبید تا لحظه‌ای که گرگ سراغ خودش آمد. اول میش او را به پنجه‌ای درید، بعد هم خودش را. روزی که در خمین و به دستور حزب جمهوری و با تمهید و توطئه‌ای که گمان ندارم بدور از اطلاع شما بوده، عمامه از سر من کشیدند و از هیچ اهانتی ابا نکردند. من ذره گلایه نکردم که روزگار جدمان پیش چشم بود. روزی که آن سید بیچاره را که فقط قصد خدمت داشت و خود شما 100 بار گفته بودید که از فرزند به من نزدیکتر است، با آن افتضاح از ریاست جمهوری خلع کردند و به یک بدبخت بد عاقبت را که اداره کاروانسرا هم از عهده‌اش بر نمیآید به ریاست جمهوری این مملکت بزرگ و معتبر تعیین کردند. به شما گفتم که این شیاطین قصد دیگری دارند و میخواهند از این عروسک برای اجرای مقاصد خود استفاده کنند. اما شما به جای گوش دادن به این حرفهای مصلحانه رو در هم کردید و حتی حرمت برادر بزرگ را هم رعایت ننمودید. ببینیم برادر بزرگ آقای خمینی یعنی پسندیده داره بهش نامه میزنه. من که مثل عقیل ابن ابوطالب مال و جا و مقام نخواسته بودم که شما حکم به داغ کردن دلم دادید و سر پیری اهانتی به من روا داشتید که در زمان شاه هم کسی جرأت اعمال آن را نداشت. روزی که دستور دادید همه صندوق‌ها را به نام علی آقای خامنه‌ای باز کنند، من و 2-3 آدم دلسوز که حداقل یکیشان یعنی شیخ علی آقای تهرانی 20 سال شاگرد خاص و مورد محبت شما بود، به شما نوشتیم که این انتخاب ایران را برباد میداد. علی تهرانی خواهر آقای خامنه‌ای رو داره. گوش نکردید و حالا میبینید این آنچه نباید میدیدید. این همه خونها ریخته شد، این همه جنایات وقوع پیدا کرد که از ذکر آن به خود میلرزم که مبادا قطره ای از این خونها به سبب اخوت یعنی برادری من و شما دامن مرا بگیرد. فقط برای اینکه شما به جای گوش سپردن به آنها که هم به اسلام و هم به ایران علاقه‌مند بودند گوش به شیاطین دادید. شما چگونه بر مسند ولایت می‌نشینید؟ دوباره تکرار می‌کنم، شما چگونه بر مسند ولایت می‌نشینید؟ آن سادات عالی قدری را مثل حاج آقا حسن قومی ثبت آن افتخار ازلی تشیع و حاج آقا حسین قومی تابسرا و آقای حاج سید کاظم شریعت مداری مرجع بر حق شیعه مولا علی علیه السلام را به آن خفت خانه‌نشین می‌کنید و مرجعیت را از آنها سلب می‌کنید، از آنها که خود با اشک و ناله‌های من از ابتدا با ناله‌های من 20 سال پیش حکم مرجعیت شما را امضا کردند و به شاه دادند تا از آزار و توهین به شما ممانعت شود. شما خود بهتر از هر کسی می‌دانید که من از ابتدا با مداخله روحانیون در امور کشوری و لشکری مخالف بودم و به شما گفتم وقتی ما مصدر کار شویم اگر کارها مطابق خواست مردم نباشد همه نفرت متوجه ما خواهد شد و در نهایت اسلام ضرر خواهد دید. آیا امروز نتیجه‌ای بجز این حاصل شده است؟ این مردمی که در راه اسلام از جان می‌گذشتند و در زمان شاه از فکلی و بازاری و دانشجو و زن شعائر دینی را محترم می‌داشتند امروز نه به دین توجهی دارند. ببینید سال 62 داره میگه و نه برای شرایط دینی ارزشی قائلند. آنها میگویند اگر این دین است که اولیای جمهوری اسلامی اعمال میکنند بهتر است ما کافر باشیم و اصلا اسم مسلمان روی ما نباشد. با سیاست‌های غلط جمعی منبری و مدرس که از اداره خانه خودشان هم عاجزند امروز ایران به نهایت ذلت و خواری در دنیا افتاده است. حتی یک دوست برای ما باقی نمانده است. ببین نامه مال 40 سال پیشه 62. من با چند روحانی شیعه پاکستانی اخیراً حرف می‌زدم.
آنها از وضع ایران گریه می‌کردند و می‌گفتند در کشور ما سابق شیعه مقام و ارزشی داشت، ولی ما تا اسم تشیع را می‌آوریم می‌گویند مثل ایران. آقای کپی پیست ممنون نیست مگه آقای جعفریان؟ ایشون داره کپی پیست میخونه. کپی پیست نیست که من نامه تاریخی دارم نامه میخونی کپی پیست دیگه. برادر عزیز شما باید بحث عقلی بکنید تو مبانی. اون که برای بشین نامه یه برادر ناتنی رو به برادر دیگه‌اش بر من بخونید. شما الان وقتتون تموم شد. من وقتشون تموم نشد. بفرما. وقتشون تموم شد. یه دقیقه گذشت. شما چرا وقت نگه نمی‌دارید؟ و تو یک دقیقه اومدی تو حرف من. کجا بودید آقای جعفریان؟ من اینجا هستم جناب دکتر. ایشون داشتن میخوندن از رو. بله کپی پیست دیگه. روخونی همون کپی پیسته. تو واتچت میشه روخونی به یه بچه 5 سالم بدی 10 سالم بدی میخونه برات. کپی پیست سواد نمیخواد که. هر وقت نوبت من شد الان فرصت ایشون تموم شده. یه لحظه ببینید فرصت ایشون تموم شد. از اون 2 ساعت مناظره ما هم 12 دقیقه بیشتر نمونده. الان آخرین نفر من باید صحبت کنم. آخرین نفر صحبت کن. من 5 دقیقه بیشتر صحبت نکردم. شما اومدی تو حرف من. الان ایشون نزدیک 6 دقیقه صحبت کرد. قبلش هم که یه عالمه بحث و جدل و اینا. آخرش هم روی نه جواب سوالای ما داد نه روی مبانی اصول بحث کرد. هیچی آقا جعفریان این چه فایده ای داره؟ آخرش هم نتونست دست از کپی پیست خودش برداره. اولا آقای اجازه هست من شروع کنم؟ بله بفرمایید. فرصت پایانی با شماست. بله چشم من شروع میکنم. اولا ایشون میگه که حکم رئیس جمهور رو کی تفویض میکنه. این تو مبانی ما نیست، ما مبانی، ولی بهشون میگم بله ولایت فقیه تنفیذ میکنه، ولی رئیس جمهوره که قوه عملیه و اجراییه کشور هست و مردم بهش رأی میدن. دوم درباره اولوالامر حدیث میخونه. آقا بحث عقلیه، شما حدیث برای چی داری میخونی؟ بحث عقلیه. اولوالامر مننا با اولوالامر منکم فرق داره. اینو شما با ادبیات عربی یه ذره اگر بلد باشید میتونید بخونید. آقا چرا تصویر اینجور شد؟ مسئله دیگه کپی پیست ممنوعه. ایشون تقریبا 3 دقیقه کپی پیست خوند. آخه یعنی چی؟ شما باید جلوشو بگیری. این کپی پیست آقا هر کسی میتونه. بله نزدیک 5 دقیقه شد. 5 دقیقه. آقا شیخ علی تهرانی که ایشون بهش استناد میکنه یه شخصیتیه که رفته بود عراق، از رادیو عراق در زمان جنگ علیه جمهوری اسلامی حرف میزد. درسته این منافقین. خب این بدونید همتون اگه نمیدونید شیخ علی تهرانی که ایشون بهش استناد میکنه همچین شخصیتی مورد قبول ایشونه. این که من اول کار گفتم ایشون خودش صدامو میاره بالای سرش، داعشو میاره، من بی خود نمیگفتم عزیزان من. ببینید به کی داره. آقای پسندیدن برادر ناتنی ایشون بوده. اختلافشون هم مربوط به جمهوری اسلامی نیست، مربوط به 100 سال پیش به این وره. این خدمتتون بگم حرفاشون هم برای خودشون خوبه، محترمه، ان شاءالله قابل قبول بشه، اما مربوط به مبانی جمهوری اسلامی نظر خودشون رو میگم. نامه‌ای هم که ایشون خوند سر تا پا کینه و بغض و توهین و ادعا و تهمت و اینها بود. ببینید دوباره شما بخونید ببینید چی بود. بعدش ایشون آقا 11 تا سوال من کردم، هیچ کدومشون پاسخ نداد. نتیجه گیری من اینه که وقت ما امشب هدر رفت. جامعیت و درک ایشون نسبت به موضوع مسئله اصلا وجود نداشت. دائم حاشیه میرفت، این مکه رفت، اون چرا نرفت. شاه و خمینی مقایسه میکرد. معلومه ایشون به شاه خوشبینتره، به صدام خوشبینتره، چون صدام رو بهتر میپسنده و به حضورتون جنگ رو با یه فحش جنگ رو جایز میدونه. آدمی که با یه توهین، با یه ادعا که آقا بشورید بر دولت‌های خود، این جنگ رو جایز میدونه که 1 میلیون به خاطرش کشه. آقای زورو همچین اندیشه‌ای داره. آیا داعشی اندیشش همین نیست؟ ادعاهای دروغ کرد. گفت آقای خمینی گفته که آب و برق مجانی میکنم، بعدش که من اونجا رو رگشو زدم به جای اینکه از خودش دفاع کنه رفت رو دومی سومی. اگه جلوش نگرفت بعد تا صبح ماه جوابیشونو بدیم. خب کسی که راحت تخم میزنه، راحت دروغ میگه، راحت وصله میچسبونه، راحت میدونه که کپی پیست ممنوعه و موجب شکسته، 5 دقیقه کپی پیست میخونه، این آدم آیا ارزش مناظره رو داره یا نه؟
من اعتقاد دارم نداره و وقت همتون به هدر رفت و ایشون درسته که شدیداً شکست خورد، از خود شکست خورد و به حکومت اسلامی باخت و به داعش پیوست، به صدام پیوست و با اونها محشور خواهد شد. و بدانید عزیزان من که اگر حکومت اسلامی نباشه امثال این آقایون ترجیح میدن داعش بیاد بالای سر ما. دقت بفرمایید، داعش بیاد بالای سر ما، سر هر کوچه شراب فروشی بشه، نوامیسمون خودشونو بفروشن، نکاح جهاد و نکاح بکنن، ایشون براش میسرتر و لذیذتر تا اینکه حکومت اسلامی بگه آقا حجابتو نگه دار، آقا دروغ نگو، آقا فلان کارو نکن، امر معروف کنه، نهی از منکر بکنه و امنیت رو هم احداث بکنه. حالا به هر تقدیر من از همه حاضرین عذرخواهی میکنم و معذرت میخوام که من قبلا هم به آقای جعفریان گفتم ایشون نزدیک به چندین روز با من جدل میکرد سر یه مناظره، آخرش هم وفادار به اون چیزی که قبول کرده بود نبود. آقایون خانم قرار بود کپی پیست نشه، ایشون کرد. قرار بود ایشون حاشیه نره، ایشون از اول تا آخر حاشیه رفت. قرار بود که فقط به پاسخ بده. مگه آقای جعفریان من توی گروه نگفتم هر جا این پاسخ نداد یا تفره رفت بهش تذکر بدید؟ دیدید چجوری تفره رفت؟ به چی پاسخ داد؟ هیچی. من متشکرم شما. تشکر میکنم از همتون آقای جعفریان، شما زحمت کشیدید، ولی به هر حال متاسفم برای خودم و برای اعضای این گروه که این شب اینطور حرفها و نقلهای ایشون بی ربط و بی مبنا و اصلا نذاشتن حاضرین اومدن یک مبانی مشروعیت نظام اسلامی، ولی ایشون با دروغ ها، با تفره رفتن ها، پله رفتن ها متاسفانه وقت رو کشت. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آقای دکتر متشکرم از شما. عذرخواهی میکنم من وسط‌های مناظره اومدم و جایی بودم که نمیتونستم قشنگ صحبت کنم، آنتنم قطع و وصل میشد و نمیتونستم قشنگ کامل بشنوم این قضایی رو، یه وسطایی هم قطع میشد. الان اومدم فاصله گرفتم، اومدم سر کوچه که نت بده من بتونم بشنوم و صحبت کنم. من متشکرم از شما. درخواست میکنم اینو حتما وایس رو بگذارید در گروه همه بشنون و بدونن که ما با کیها طرف هستیم. مناظره ذخیره شد، مناظره ضبط شده و تو گروه ها هم ارسال خواهد شد. از اینکه وقتتون در اختیار ما گذاشتید از شما متشکرم. از آقای زورا هم تشکر میکنم. ممنونم. یک جمله نمیخوام مناظره، خب یک جمله فقط میخوام یکی دو جمله بگم، میتونم؟ نظر من شما دیگه هیچ جمله‌ای نمیتونی بگی، وقت تمام شده. ببینین شما به من نسبت خروج از بحث دادین، خب شما جای جای به من هیچی به احادیث توهین کردین. وقتی که شما میایید ایشونو بگیر داره بازم وصله میچستونه و باز کش پیدا میکنه. ایشون خودش ثابت مسلمان بعد بیاد به ما بگه که توهین کرده. ایشون اصلا نمیتونه اثبات کنه که مسلمان هست، چون ایشون داعشیه. ایشونو خواهش میکنم جلوشو بگیره ادامه نده. جناب زورو شما که داعش رو قبول دارید چطوری میگید به احادیث توهین شده؟ من کجا داعش رو قبول دارم؟ اصلا با ایشون بحث نکنید چون ایشون استاد حاشیه است. قبلش هم همه گفتم با ایشون مناظره نکن، ایشون استاد حاشیه است. و آقا داعش برای شما بهتر، چون میگه حکومت اسلامی نباشه داعش باشه. حکومت اسلامی نباشه ممکنه داعش باشه، ممکنه داعش باشه، حکومت غیر دینیه، ممکنه داعش باشه. آقای اکبری جعفریان تمومش کنین چون ایشون استاد حاشیه است، میخواد ادامه بده. باخت رو در خودش حفظ کرده، ولکن نیست. نگهدار شما. ما ساعت 24 طبق برنامه گروه زیارت عاشورا داریم. از همتون متشکرم توی این مناظره شرکت کردین. از آقای دکتر تشکر می‌کنم. خسته نباشید. ان شاءالله که وایس در گروه قرار داد. ان شاءالله که وایس در گروه قرار داد. جناب زورو آدم رو میشه بیکار کرد، ولی اینکه به خودش خواب زده، شما جزو همون دسته هستین که خودشو به خواب زده و فقط مغرضانه بحث میکنی، اصلا گوش نمیدی، عاقلانه فکر نمیکنی، فقط همینجوری مغرضانه روی یک خودت ادامه ندید. ببینید خانم افسر جنگ گوش نمیکنی که جناب دکتر چی میگه. نه ببینید شما به من گفتنی‌ها گفته صحبت‌ها کرده، ادامه ندید لطفاً. دیگه زمان مناظره هم تموم شده. آقای زورو، آقای دکتر
دست شما درد نکنه، شرکت کردیم. قربان شما، خدا نگهدارتون. خداحافظ. نغمه خانم لطفا گفتگو رو پایان بدید. بله چشم، از جناب دکتر تشکر میکنیم. ممنون.